نمیتم جواب نمیتم. یک اسکواد در چی طرف؟ در خانه فرعون. Это بالای کوه آمد. حشمت بالای سرت. Рядом حشمت враги. Рядом враги. در کجا؟ پشت سرت پشت سرت پشت سرت پشت سرت. اومد. یک نفر است، یک نفر است. برو اون رو تیز کده بزن. رویگاهش به طرف است. دو نفر شد. والله نیم ساعت چی میکند؟ مرمی پر میکند ای. یکی از اون نوک است. Please برو که recall نوک me. است یکیش. میگیریشن. آنه. یکشو نکردیم برو یکشو نکردیم صبر کن. یکشو نکردیم اینه دیگه شبیه. Рядом враги. برو در ریکال برو. Teammates can still recall you. مطرب برو. در ریکال برو در ریکال برو که نفر زیاد است دوجا. والله این چی بود؟ دو تاش نوک است. اگر پنج. دو تا نوک است. نه زیاد از یه فول سکواد است. فول سکواد است. بیایم گران هاوس از گران هاوس چی کنیم؟ فنیشم کنی و بعد میره ریکال میره. اینه تو شما به خالتا میره فایر میکنی دانه دانه میکشیدم. همش سر حشمت است. نه حالا ما را که زده بودن شما فکرتان میگرفتین آیستا آیستا پیش میرفتین یک جای نه و خدا من اون یکیشو میزدم. اون که جری را زد اون من میزدم. اون سلاح من 10 ثانیه فقط چی عوض میکند؟ مرمی عوض میکند. حشمت خود دیدی؟ بریم گریم ناوز. موتر آمد. ای بابا بالای بام رفته بالای بام. Рядом враги. دو نفر. حشمت Рядом враги. دو نفر. ما که با شما هر چقدر بگویم به فایده است. همون پایین از درون خونه همه گیر. درون خونه گرفت برو. از اون طرف برو. از اون طرف سمت چپت. توف توف گیر قزدم ناگ نمیشه دیگه. ما گناه ما چیست؟ یا منو بگی بریم داخل خانه رو برید یه نفرش ناگ است. چند تا بود؟ دو تا. یکی دیگه است.
پیش تو چه رقمه؟ پیش من ریکال چی؟ بیا من مردم یکی دیگه بوت عزیز اومد بوت نفر ایسر Рядом враги. سر دراپ ما سر دراپ نفر است سر دراپ جیری را دایی که آفلاین شده دایی وای بالای بام آقا یک رای مردی فرار است شده تبیش. پنج نفر موندن ما غرناک شدیم پشمت کندگی رو ببین بات است که دیگه. او را بزن که پونه تکام میکنم اون ایرانی نمی الله ای کی اوه واری دیگه. ایرانی رو بی ایرانی سگ جری بی دم گم میگیره که برای این جیری را هم آفلاین شده برای این چی کس بازی میکنه با قرآن دیگه که مکتازی ولاگ گیم دیم. بخیر بیادر بوکس تان میکنم بخیر گیم ایلا اون طرف پرتوه برو اون طرف پرتوه از دست این میاد سوی بدن اما عقل نداره نمیاد اما عقل نداره که نمیجا ما ریکال شدیم که نمیجا بریم 1000 نفر از داره گروه جای نفر است میتوانه ما نبیدیم چی کنیم حالا شما چرا بره ها بیادر چی ضرور باز یک بیت باید ما رو یه جیری رضایی که کامپلایت کرد ریکال نکرد ما خود اگر دو علاقه دا عمر کتا سو گیم دیم و غیر نمتا میکنه ما که جب ادار ناک میشیم دیگه میشیم میره اما افلاین میشه گیم زد اگر که نمیدی خواستم اول میگفتی بیادر ما میرم میبرایم برو من خاطر زوال گیم خدا آفلاین کردم گفتم باش تو گیم ده حالا که دیدم با آفلاین بس آفلاین یه بسه که نه بچه دیگه چیزا رو نبری آفلاین میشن آقا بیادر ایمت تر 1000 دفعه گفتم ما کتا موبایل پلیر بازی نمیکنم تو بازم میری اما کش کردم میری فرق کی جیریست کی خایه است و این همی امید دارم یاره کس کرک این جندوال ما چی نه هست نه فینال احمد جان بردم سر تپا یک رش قوی بتیم اونجا و ببینم چند تا رو میکشید آقا بچه خیر اینجا یک فرند ما فامیلی عربی وقت کنگره شده 3 سیزن سر کنگره ایران بونی بخود رئیس دو نفر ده دیگه خودم یک شورام سلا را گرفتی بان دادر بیا امید بیا تو داخل فران بیا بیا دیگه حالا خیلی به او بیخی ایران موندم یک رقم زود کنگره او یک گپ از موبایل پلیره کنگره را میگیره بیادر در موبایل پلیری موبایل پلیر کلش بات است و بیادر خوب زدنیش بات است پیش او رو در گیم آوردمش میم فامی پیریش 5.5 از اول همون مرد ما زنده موند یک عربی است حتی پی سی پلیر دور پدر موبایل که پلیر نمیرسه
آه. دیدی بچه خوب نفر رفت. میارمش به خاطر نفر في خونه. Рядом враги. اسکوپ 3 و 4 بریم پیش ما عصمت بریم بار کمک کنیم بریم کیره کمک کنه ایت نبی کیره نمی کمک کنه ولی ما رو خراب میکنی که این نفر است ما میری که چکر میری ولی تفنگچه نبود تو بهتری چه 1 ساعت از گشتم هیچ تفنگچه پیدا نیست تو میکنی خیره درد دلم میکنم درد دلم میکنم کجاست ما قرار کرده برای سه آشانه سه آشانه. Рядом враги. نه نه آره ناک شد برین اینجا ناک هست برین برین خود از این کوته سنگی ما نگه یکی ناک باشیم ما کور بالای بام است بالای بام است. برایش برو خدا شور بده شورواش میریزن من دازه خدا خوی برو کور است سر بوم فقط نیست طبعا که بوم پتر کور است ایتو کور خوش است ولی ما رو خراب میکنی اونا. امیدمی گل سوپ ناکی ما رو فنش کنین سی کده ما بده گناه نسالی ما کلا خاطر گناه تو خود بیادر خود. از خواه میخیستیم میامدیم گیم میزدیم باش که بیادر گوره بگیره قره بگیره این باز بیادر خود آفلاین میکنه میره اونجا باش که نه سعی که قانون ما خاطر- چی از در گیم خب پورست عصمت در گیم بود ما ایت والا گفته باشم که از گیم برای رفتم گیم گل کردم حالون دیگه ولی سعیش بوت تکنی کسایی دیدم که 4 بات نفر است است گیم گل کردم کسایی که بات است خب مثلا اول استاد زبی بات است این همه پیشوریش میگم بات است قبول کنم بات واره گیم میزنه یک بگو دیگه موبایل یک. پلیرها در موبایل پلیرها کلش بات است دو بگو دو خب اگه اینی مثلا صلاح است حشمت است یا ده اون بوت نصیر ده است دیگه که یا بزنم ده اون بوت بزنه کجا- ما کجا تو که؟ ما سر کانکر نمیریم نه. کانکر 7000 شد چی کانکر بزن. ما باید از میگی روز خیلی چی ما بوت بگیرم میزنم اسکوپ 3 و 4 I got اینجا انداخت supplies. ما روز 100 پوینت بیا دیگه، بگیرم باید بیا. از ظرف 400 500 یا اون ریکال شد هم قندولکا ریکال شد بیا دیگه ده بوت ده در کجا ریکال شد بیا در پیشریم ده اتاقای گرین او دارم نه بیا قید ما ترا کمک میکنم دیگه چی بگویی آره گرین او دارم پس من گیم نه کمیار چی که داشتم باشی کل صلاحیت مم. اپگریدی باشه در کامپیوتر پلیر دو نفر زده نمیتونی امید دو نفر تو تنها باشی دو نفر بری سر دو نفر آه گفت راستم بازی کسایی که یوتیوبری میکنن و کلشان در کپای کراون و دایمند بازی میکنن نه کلشون اینجا خیلی خواهد بک بود که لا گرفتم سایکو از من گلیچ کرده Watch یکیش اینجا یک پت از پشت دمو تو بک خب هم معلوم میشه کنی باز معلوم نمیشه پشت چوبک چیه تو بک از کدام من چوبک؟ مرغ؟ اینی سایکو کدام چوبک؟ چی اینی Marked a location. پشت زین پت است و هم معلوم میشه خیلی لگه غلق است بچه ها این لگه ببین او را مجبور ما یک تایوره کرا بگیرم برم از پستر رو بزنم یکی رفت عقب بچه ها اینجا Рядом враги. بالای سر میرود خیس ببین آه، این خور. پیش رود میاد خیس از پیش رود میبرد هایس کجا Watch او out. دو نفر برم در اینجا آخه. سا بده هایس دورا کو ها برو
البته کاور کنه مرا. باش کندیم گشت نکنی های تکی زیر میره برسته فقط. اون رو میبینی در دونو بام Watch out! این بام من موضوع که لازم اینجا گرفتی از پیش من. وکیل خودم بود حشمت. آلا با قرآن یکیش نوک است. بانو کارای ما که شما نکن دادا با گندگی خدا. تنها نری رشت نکنی مای چی خبر گیره 2 نفر ما اوجا یکیش همیال نوک است. کم پیش من سر بایک من. برو بود هستن. هر دوش یک جایی بار آمد ضربه کرد تو سمون هستن. او آخر امیر زده تو. کدام چی از بچه؟ حرامیگه کس یک کم پیش گرنه بایک من. تو گرنه حالا که چی ما گرفته شو می داد تو شما ناکش کرد بله یاد چهار. یکی دیگه است یکی دیگه است. بانو بایک راز. مرا لود نکنن بایک مرا تمام. لود نکنن. اسکوپ شش مرا بانه بالای کرد. سر. بایک تو کجاست بایک تو کجاست که نگویی که ولود ای نمیجاست تم پولیت است. نه بایکت نگرفتم بالای سرمون نفر از بالای سرمون باشه. و شاید دمیوا نه، گرفته شما باشه. چطوری اسکوپ دارم؟ شش بارتا میشه. اسکوپ شش نگرفته من خو هیچ غرض نگرفتیم دا بایک تو بایک غرض نگرفت اشمت اوه بچه نه، کی نه، از اوج دست لود من. کردید نکلود. نه من ما خودت غرض نکردم. نگرفت نه آه بچه بالای سرمون نفر از بالای سرمون. ریکال شد. دیگه یک ریکال نه، کنین اول چیز امید موتور رو بگی پشتر برو ریکال کن. داسمان ما داسمان نفر است که داسمان فکر نه نقصد کجاست اشمت تکک؟ برو. پشم. کجا تکس لود کده بود فامیدی بس لود کده بود کمتون چی میگی؟ و خیرم یودی داشت. اسکوپ همونه باشه دیگه شکار پایین. Рядом враги! تو به خما نگرفتیم دیدمش. I'm recalling a teammate. Thanks. اگه چی هست با این بازی؟ اگه اسکوپ نبود جا باز مرا بود که من برات اسکوپ بخرم گویدی بیچاره. بکار جفت نشده قدر زیادن اینجا به خدا. تو با اونا یک بار اومد گیم بزن باز بکو. گوشایت هم میخورن. قدر گم میزنن در درون اون گیم. فهمیدی چی گفتم؟ اگر مثلا 4 دانه پیسی پلیر بودین مثلا تو صلاح اشمت کت نصیر ما اومدم ما خودم نمیم کردم ها اگر دلاور بود دلاورم با تو تیار است کجا دیگه دی باره یکی دیگه پایین رفت. ایس. صحیح گفتم ای چی میگی؟ گفتم اینجا کجا رفت. دیگه Рядом враги! میرا ریکال نه او ریکال نمومد. سب. الله اسموک من که بودم دیگه خلاص است بیسرش از طرف ریکال زد. ها. در موتر خدا فرده بچه بدون آمد باز پشیمون از گر از پوش منظر از پوش. اوه حشمت پیش رود نفر. چی است؟ یک اسموکه بیا عقب. اومد با موتر بشی عقب بیا. زد من. من زد. اوه Don't give up. بیا Your بیا teammates can still از سمت recall راست you. بگیرید برین دوست ریکال خوات برو به قلش میشه ریکال برو قلش Watch out. ریکال برو نرو ریکال نرو. برو زون ریکال نرو. ریکال میرین برو در سر ریکال نفر است. برو قیس تو خدا بکش که نمون تو موتر چیکو. نمیرم بیا I'm بشی recalling a بیا برو teammate. اون خیلی خیلی بچه‌ها. خدا بیا برو بیا مت پیش بیا طرف ما گفته محترم من جای چی خودم میرم. برو خدا پیش بوی کام میرم. پیش بوی کام.
بکش خواهی آه این ریکال شد در اینجا صفاودین میموری بیا کده موتر اینجا بیا اینجا کسی نیست ما خون ما را پیش ما بیا سایکل دیگه ببر کده گوش موتر. صبر که خون دیم یعنی بته موتر ما رو بده من میرم پیشش آه سماودین چیما کو آه، پایین نه، نفره، سماودین رفت. پایین آه، تو دولی نفره. چی میگدی بده کده موتر دویده بیا میگیری مرا آمد سر ما آمد نه بیا یالا پیش من بش ده کده موت بخیر بینی ما را بریدی هی پیش ما بیا نفر نیست خیلی میشه نفر از سماودین توجه باشی اگر یک تو کمون بزن بخه که زن آمد سماودین بالای سر ای بالای سر با نوک نشی. نه نه در مصطفی نداره والا ایزونم همین معنی من است آی، الله گاو خراب شد اومد بیا همیش یک پیش من اشتباه. اومد از اونجا بهم میمورم نه بیا امید رفت دیگه دیگه در او. جان آمد زد چی میگنه حشمت هم در جان آمد زد رفتم نفرات نه این تو چی بود تو سال دادی اگر زود می آمدی و آمده ندادم فکر کرد کسی نیست صدای اوغال مغال کی است سر بامب بگی دیدی سفود زمین کردن نه نفر ایرانی ها نمانی دیگه حالا فایر نمیکنه ها بیادر فایر نمیکنه هیچی به 11 را بزن جور میشه اصلا چه این تو بگیر دادو سراخت آمده از تیرزه میزند چی که کلکین میخوری برم تو بچه پدانه کن پشت ماشینک میگه خدا شotgun دارد دمه شotgun تو پسر چرا رفتی اصلا گرفتی ما گفتم خیزم از پسر میم سرش دو نفر پسر هم آمده این پس دو آمد نفر سرت آمده بود بگو که دیگه چک چکش داره باش من وید از گیم دارم آمده باش آورش مساج کنم چی میگی نه میایم لگور از گیم کشیدم آقا بچه سما دینی لباسایی را که پوشیدی در این دختر سیاهت مقبول نشان نمیتن تو سپر عینکای مرا ببین آینکای تو سایکو آینکای تو سیاه
رنگ روی هم سیاست ای آینکای صحیح فهمیده نمیشه این رنگ داره روی سفید کن این پرسناژ چی است؟ چی است؟ پرسناژ نو است. آه حشمت پای را خاطره که حرکت چه بگیری حشمت چه نمیخری؟ نه چی؟ موی چی ریش آمده ریش 1230. نه گم کو قیمت است هلو هلو 1200 هلو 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 3 2 1 0 هلو هلو راست راست راست. حشمت خب بیریش نیست که ریش بخرم. باش که صدا جور نباشه نمیشه حشمت اینه بیریش یعنی کشیده. گیم نبید چیرش خندی نه مریض دار ما نفر استیم فایر کو نمیشه والا وقتی M24 بگیری هیچ فایر نمیشه از مسافه های دور. M24 نگیری از مسافه های دور فایر است. گندگی میشود. آه خو این کار سرما میشه صفا بگیری این 24 که میگیری او بچه جنگ نزدیک میشه او بچه امید بگو یگان تو میگه شیطان لا حول کو این لا حول چی است چی مانا قارت سر شیطان بیار میگه من میتو یک مونو بری چی کنم تو نه باید مانای لا حول ولا این چی مانا لا حول ولا لا حول ولا قوة این الا صبر و بالله کرم العلی می‌کرد العظیم. میگه. خدایا خداوند ما را از شر شیطان نگه دار. بله مستعفر. آفرین شمادین جواب داد بره بلومستر بره ما کجا سر بریم؟ سفرم میگیریم بلومستر بره بریم وطن خودمون. برو تو یک منفی بده خیلی ای بلو ماستر خیلی بخیم گیری دلم که بد خیلی. میشه این بلو ماستر میبینم بلو بلو ماستر- رفتین دیگه آخه جای بلو دیگه بریم یا جای صحیح نیست. مثبت کم گیریش که خیلی یکی سر ریکال رفت در کدام گور آوردی دیدم. مرا امید تو دایی یا خامه من داختی I got شدم این سر supplies. سلام انداخت. یعنی بیخ تپه ما چی کار دارم. آره دی پی جان تا بگی بچه امید دایم 24 بگی باش ما بگی بگو اینجا برو نفر دیگه است تو. شما چی گندگی خودی؟ کجا؟ من تنها اومدم بلو مستر شما همگی رفتید اونجا. کی میگی شرمون میخوای خواهش پیش نفر است؟ نمی‌بینی تو اون رفیقیات که. همین نگرفته یک نفر از نمیشه ریکال است؟ سر ریکال بود نه هم که کجا رم این وقتی پدنات بلا را سایل کنه سب نه. نه نه بالاست. کدام بالا زدش بودم. ایرا مشت کو بیاد ایرا مرا بگی ما ایرا تا کست مادر از یک چوب بدیم. استغفر الله خواندان. در کمپری میزنن نرام یارا. رفت اون عقب رفت عقب. Рядом враги.
اینا اسنایپر کی بیا قبل بخوای اسنایپر بزن اومد نه زن خواهش مد خب میمونده که اینجا گمش که کال بیا نفراش میای باز لینگای ده تیخ میکنه بریم طرف گران هاوس بریم چی هست؟ کراب گراز فکر کنم نفر بود امید بیا این فور تا بده امید اما انفا نداشت یافتم یافتم باش که امید بلا نزنه بیا امید باید چی شد اومد اینجا آه پایین خدا برسه. بخیر حشمت تنهایی بیا نروز ای باز میره دروازه رو باز میکنه آه. لک شد حشمت یعنی این فور داره دیگه بچه های 3 نفر است بیا کراب گراس از پس تو رفت نمون چی اجدوار از پس تو رفت قیس از بالای سرت بی بچه خرسته که خونی مرا تام کرده رای بزنمش خلاص شد مار کنین در کجا نفر است؟ کراب گراس کراب گراس ما کده موتر به همینجا از بالای کو، از بالای اینجا کو. باتا میکنه Рядом آدم враги. از بالای کوه اومد Рядом враги. بالای سر من خون کس دارد بابا چه حشمت پیش تو. گشنه کل خون اوه از پشت از پشت سر ما آمده در خانه سر بام حالا که دو طرفه شدم سیف هستی؟ اه. ریکال کومید خنده چرا میکنی؟ چی زنبا؟ خندی گلچ کده بازی سعی که خون زده نمیشه پیپسی زده نمیشه گرنت هم داخته نمیشه چه تصمیم؟ خنده با این کدم که گفتی دو طرفه مرا گیر کردن تو نشد دوته کد I'm recalling a teammate. Thanks. از من مردار خودی شده خیره شده سعی که ازبک کار زیاد شدن نگه ازبک ها زیاد کمپ شروع کردن راست برو یک ازبک گلمش جمع کنم بیا امید بیا جاستی چی گنده گیره انداختی سم آودین Watch یک out. نفر اینجا بیا دیگه از ردم Рядом враги. دود کو بابا چه نفرای ما را زده نیست ما را زده بود آه فکر کنم زده ایمشون بس مادرت
کل چیز مرا برد دادم این خانه از بیاد تو امید ندارم من برید اگه کجاست؟ من باید سرت؟ دیدم. صبر کن. آتش گرفت. بیا. جا شد. او حالا. همونجا بگیره منو. تو کجایی؟ در نه کجاست کجا نفر؟ مرا دیگه گرفت. خیلی کل چیزای خندی مرا من گرفت. انداخته سر. این طرف. نه گرنیت افتیدمش نه دیگه افتیدمش. گلچ کردم. ما اینه بزن. طرفی کده خیز بیاین بگیر. زون بریم که اوکی. اینجا خراب نه. بوم زدنمش صفا بودیم گلچ کرده تا کتاب ندیم خدا Рядом نمید. враги. کده ماوس خون بزن نمیشه. بایک تو واس کده زدم ماوس همون بزن. کردم. از این باید سه نفر بود بچه ها. Рядом враги. آیس از ما کده بدبخت. کدوم؟ Рядом враги. نه این رسایی که تو در اینجا قرار خواب کردن. یک مرمی دیگه میخواد. یک مرمی. حالا یک مرمی اگر میخورد تمام ناک بود. صف کن پشت درخت. ناک شد. قیس. ناک شد. آقا ندیدی؟ مغزای سرش پرانده منو تو میگی ناف تو اقرین کرد. نه درنگه سرش زمان اومد. یک دو نفر دیگه باید باشد. Рядом враги. از آو دوری میاد. قیس. از آوجه. Рядом враги. یا بود او را ما چقدر دمیج کردم. دیگهش میاد اسنایپر شما مثل اسنایپر ما نیست بابا. اسنایپرتون رو برو. نه انمو تو. یکی زدمش چقدر دمیج شد. بچه ها این خونه رو بگیرم. Marked a location. برو بگی. کس را امید پیش نفر است. نو تمام. نگاه از بین خود جنگ داشتم. والله خوب اونم بچه طرف مرا کمپری میزنی کجا؟ حتی ما شک میکنه اشمت شست مثل است تو چرا؟ 56 هم است. دمی مثل شست است کدام سر شده؟ توی خواهیست پیش ما یک اسکوات در کجاست؟ یکیش نو کلمه چطور یکی آمد دیگه شم دمی دو تا نو آفرین. گوشتر هم بود بچه ها. یکی دیگه یک مار کن. پشتم دیوارک. نه پیشریم او گرنیت یوز نمیشه برو تمام شد. یا نشدن؟ ولی هست. نه خلاص شد. تمام. فایر خلاص چیز شد. زده نکردم نه نال تمام. یعنی از پسر فکرتان باشه دو آه. نفر میای از پسر کدام پستر از طرف. Рядом враги.
تمام. یک تیم دیگر موند. اگر رقم ترنگ در فرقش میخوره که. کاش که ستینگ برات یاد نمیدادمش. حالا برات نفر پوست میکنم پوست. نکو کاش بیکارم نمیکنم. اگر نه دیگه وقت میدونی هیچ حساب نمیخورد. شوله است. از ما ملک ترنگ فرون کرده اولیش چپکن. تو که از اتومات سرش میره. به ما چرا نمیگی؟ به درد تو نمیخوره. ای چقدر دمت شد با قرآنی. شوفه قوت دمت کردم. بخل زدمش. ناک شد یا تو که فنش؟ هستی قیس. ناک شده دیگه هم هست. دو نفر دیگه قول زنده کرد دیگه پاره بفهمی اشمت. تو. هنوز جای درس نرسیده. جای درس نرسیده. این دو تای دیگه دیده کجاست ببینه. بالای سرمون. اینجا. Рядом враги. حالا که مروی غلا شد. هی بله هی بله. کلا گرفت. خوابیده پیش من پیش پام خوابیده. قیس چی وقت هستی؟ تا 2 ساعت دیگه هستی. برو وقت میکنی. مداله که خمه را داد. ما را کدام مدال داد. هیچ چیز ما هست کل کردیم. اوه تحش کردی چی بوده؟ بچه ها. جو. هلو ما یک نان بخورم زود بس نیم. با یک دب مونده. باید استاد زبی میاد. جای دا میگیره باز. اما نان تبیار دیگه بخور. نان تبیار دیگه بخور. خدا افلاین کنه وی افلاین نمیکنه باز خیلی رفت بریم راجیم. یک تا 10-15 چند دقیقه بود می؟ 10 یا 15 دقیقه بود. ما برو متوی حجمش میریم. زود زار کو بیا دیگه. برو. خوبی میدونی؟ آخه تو بیا دندان دم سعی کنم چرا خاموش دندان کجا میریم ولی؟ کجا بریم؟ بارت نارجه که میریم. بریم کجا؟ استابل بریم یا که چی بریم مستر؟ اسپورت میریم ها. اسپورت بریم. صد و 170 MS. نه ندیدیم. ساکن نفر می بچه. نفر اومد. صبر کن. دو نفر نه نفر نامد. بالا از سمت راست.
نفر هست یا بود؟ نفر فکر کنم چی رفت؟ بات هست. بود از درون آب رفت. یک بات خودمش خورد. I got supplies. بچه ها لخ شد. دقیقه لگمک نشو. کارت خود بزن. چی هست؟ صدا چی هست؟ صدای چی؟ صدا که چکش میزنم؟ دختر اکایم در گاهی داد در میزنم گاهی داد دیوال. چند اولاد داری تو؟ پنج داشت من. آه. گاهی بیدر صدا که تنها نخون. نه دو بات همدیگه هم نکره بودن. نزدم. چی هست؟ کلاه سه هست. کلاه سه اگه بخواید. Marked an enemy's death crate. کلا جا باتا را میزنم اونجا. لوده میگردیم یک چیز جاست نمیدیم. برای کارتس پیدا میکنم ولی میتونه خلاص. خب خدا بهتر نمیگه فرزنده کی هستی؟ قماندان قیس. Follow me. زد چیشم. نه ناکدگی خودم بود یک جای دیگه هم اینجا بود گم شد. من از شما خیلی دور موندم. اسکو به سه پیش ما سگم میگیره. نیمه دارم. یا علاودین یک جای باشه نگه دیکال میکال نیست. اومدم. خب پیدا کرد. نه که یک بات خرکوس هم هفته.
این عوام داخل میدیسن رخ مرا در کشتن میتونید نخواد باد باشه. باد بود اینجا نفر هم Marked a هستن location. یا حتما نفر است ها. اوه نه خیر دارم. اوه ایسا دراب هم انداختن. باد سردیش یکی چه دراب هم انداختن. کشتار بوت Рядом враги. بزنی. دست ای طرف نفر است. سر تپا. در این وقت باید اسنایپر باشد. اسنایپر نگرفتیم. بشی ریکال حشمت. Watch out. ناک شد یکی قایز. نه نه اینجا ناک است. جمع نفر بود عجب فرق کرد. نفرش هم هست میگیره نفر. Рядом враги. آه این ناک است یکیش. Watch نه نه out. اینجا میگیره داخل خانه. اوه نگرفت. دم زیر پایت ناک Marked a بود. location. آفرین. حشمت از طرف نفر بود. آه Рядом враги. بالیم نفر است. سایس. یا بچه با کمک ما بیای باش کی جمع نفر است. مرد. یکی دیگه شما سماودین. در کجاست؟ Watch out. اینجا. چرا هم خراب شد؟ یه نفر گمونده. یه نفر که شاید سر ریکال باشد حشمت. آوری نفر دیگه گریخته. بشین نفر است. قیس گیم برام اومده. ریکال شد حشمت. کدام قسمت؟ یه پشت این درخت. Рядом враги. یک نفر است؟ یه نفر پشت اون درخت است. یکی خورد. باز یکی دیگه بزن. خدا پوت کرد. یه دیگه خورد باز از من. پوت کرد خودم. خورد. ناک شد. پیش من پشت بیا پیش من خوابیده. بیا پیش تو خوابیدم؟ بیا منو بگیر. سبب سبب. آفرین بیا. برو تمام. اسمو کن. از بالای کوه میاد. از بالای کوه پایین میشه. حشمت 155. دست راست؟ آها آن بالا. Рядом враги. نه ندیدمش.
کن بزن تیزه کردن. پشت سنگ است. ناک شد. چند تا هستن؟ یک نفر است. Рядом враги. همین. یک نفر همونجا ما چون دیگه دیده بیرون. پشت این ریکال چی است؟ Рядом сам. враги. از سمت راست بیرون. بزنن این تو. رسش کن. یه خونه نفر شاید تو بده. ایو آمدن. اوه یکیش ناک شد. دو تا ناک است بره. ایش ونه شد. یک شما ناک. در گرفت. یکی دیگه همون ریکال فکر کنم چی است؟ از گیم رفته بیرون. بچه چی میگی؟ نه در گیمه. آه میجست میجست. نمیدونم. چی شد؟ بردی باختی. و نگرفته اینقدر راحت تو نبودی که آره. یک راحت برو خیلی گرفتیم. پیشترم یک گرفتی. گلاس آب یا آور خوردیم. اونه زیاد گپ میزنه. پیشترم بگرفت. گفت شو. حشمت برات یک قصه کنم. هلو. سوالی نامدم. بگو قصه کمش نمیم. برای حشمت قصه میکنه. باش ایده. باشی حشمت از حشمت میفهمه نیفهم. همیشه موضوع سردیمی گپا بحث میکنیم. حالا اگه بیایی نفهمیدم مال آمدم. چی گفت؟ گفتم یک قصه را کنم برات. آه بابا. چه جر زدن تا نکنی یعنی. تو میگی آه؟ گفتم تو میگی نه که ملایا چیز است. یک گپ میزنن دیگه کار میکنن. اوست که در باره ملا و چیز دیگه بحث نمیکنیم. ببین تو میگی بیشتر چند جالب است. ببین میگن که یک اسکواد آمد. او چی رفت پیشی رفت. میگن ملا را با گفتش کو با کردش نه. نه پیش فرعون رفت پیش فرعون رفت. میگن ملا را با گفتش بگو با کردش نه. آی صفاوی خوب گرده. تو برو اونجا من اینجا را ابی تیزی که سلام علا بگیریم شما دست پیش ما بیا. آه. امید نه بگی. یک اسکواد قیس است. قیس ایرا بگی. I got supplies. بچه سلام علیکم جنیس من میرم بستر که کام چیز بگی. این مرمی دارم خلاص. او خیره برین. برین وقت بیاین.
ما فعلا همینجا هستم. ماما منتظر بودی؟ چه قسم؟ چند نفر شد از گیم برام؟ اونمو دقیقه برآمدیم. مرا خوب بخون. من خب 70 مرمی دارم اومدم. هرچی شد. او یارا با ما نشان بده بان دیگه مزمیتی. آه بچه یک اسکواد است. پیش نبین. یکیش در پشت سنگ است. حالا اومد. ای پدر نالدی لیکال شده اینجا در پیش ریمان. اول همین رکنش بته. همین بچه پدانتا. مومت یک مور کن. آفرین. بشک دست بشک بشک. خون بزن خون دیگه بزن. آمد. خون ندارم. بیا اینو بذاره. نمیتونم. نمیتونم چی کنم. باش کم ایراتش برام کنم. آه یه می‌گیری پنجره دیگه. دستش شد. بسر بید. Рядом враги. آتش گرفت فکر کنم. حالا کاو کرده امروز. نه این دال خوره بسر تایید. بید. اینجا کاو Watch کرده. out. اوه. تمام شدی افتادم. لا لا لا. خون ندارم. سر دیگه نفر آمد. بیا مرا بگی بیا ما خون میتونم. رمادین یک ریکال که پیش ریکال لگستی. سکو. خون بده او قید. یک اسکوات هستی. خون مرمی مرمی 7 مرمی. حالا بخی. ما خدا نمی. او مرا راست. ما سر من. رمادین میزنه نمیدم. افادین دمه کرد. پشت درخت. ای جاندارم گفت بالای سر جون من اومده به خدای Your team 4 دستم زد. will call you. اینه تاکو اون نفر دیگر نمیزنه. رمادین رفت چی رفت دونی چی طرف راست رفت. 2 نفر قاش پشت این سنگ هم هست. اومد پشت این سنگ هم هست. پشت این سنگ. دومه دم تو از دوستو از طرف چپ دوره کو برو. یکیتون برین نه. یکیتون ازش برین در ریکال برین که ناردی تا نزنه. نه نمیدونم برو دو جمع. نه قید بود. بشه. چی دیگه؟ دمج است قید دمج. دمیج است خوب صحیح دمیج است. باش. ده. ریلود. حوصله کن. برو خونش کم است. راش کو سرش خونش کم. بودن نمون. نمیتونم. وی بار پدر از این حالت. بانک ما ایرا یک لنگسی خش. ایره خوب یک مشتکاری ایرانی است. نفرایش آمد. ما برو این نفرای ما مهم است نفرای ما رو ریکال کنم. ده دیگه نال داود. حالا ایشته کی نوک کرده؟ دیره سایکل. ما نو ده مرده. ایره قایز ناکده هی. راستی که بسیار لوده است. تو این خراب بوده هستی که خیون زنده است. نه داود فکر نه من تو میره فنش کرده. بیشتر اومد کنو کشته من برو فنش کرد. یکون باکس بان لود داره میجا امید. یا لود داره که خوب فرایمون. حوصله کن ما تو را یک ریکال کنم که در اینجا کنم.
M24 کنون پیدا M4 I'm نکردم. recalling a teammate. نه آمدم دیگه. Thanks. بابا در ما یک کلام نکردیم. این چیرش خندید. اسکوپ 3 4 کی کار داره تفاوتیم بیا آمدم اموجه پردم آمدم. چیزا کار داریم اسکوپ 4 بیا ما پردم. تیره کی را بتم ای تو را بتم تیره ما دارم. اگه قیس چقدر غمت هستم هیچ نمونم که فنشید بتم بان بانش من. اول ما دیدمش. اول ما دیدم ده دروغ آره، هست این که دیگه پاکستانی. اول ما دیدم دروغ شاق داره. کجا هست بات دیگه اول ما دیدم یا که یاره کمه تا نگویی باز میگه خب دیدمش از اول ما دیدم. بان ما دیدم. من نفر اصلی را به تو میمونم ای تو بوتا نمیدیم کی بالاستانی تو نفر آه، اصلی چند رو میمونی فهمیدی، تو والله. بیخوای که رو بکشی. نفر اصلی رو برات میمونی. نه نفر اصلی که یک جای قراره که مولی و ششته باشه حضور امید. 111 رو دارم کس کار داره 116 نه چی کنم. یاد کنم یک دونه زره ما بگیرم زره ندارم. چی شدی؟ بیار پای سایتم. یکم که ما یکان سر بگیرم از خانه خاله یه فکر سو به کردی کجا میری؟ به در هر کرابگرات میری؟ پایساره کرابگرات میری بیا. حال تو اوه دخیده بودی چی دار کردی؟ گرین هاوس گرین هاوس نه خود نشی توی نمیشی چی بگویم. اوه امی چی بخوایم دیگه مثلا هیچ آدم نمیشه نه برای کجاست؟ و دو تا ایرانیگک ما را دو بیا فکر کرده بود. اسکوپ چی سه بود؟ بتمن، تا بیا. دوره میکنه. جای جد چی اومد دراپ اومد بچه طرف از اون دراپ اومد. آره دیدمش بتم اتوانه اسکوپ سیره هیچ گپ نمیدینه باز دراپ کنه میگه اسکوپ سیره ما دارم امید کی؟ ما دارم. خب یک تا المت اوه یک خراب تا شده این چیز. یک دانه پس برای زره پسر بیا یک ذره پس پیش برو. جور. چی میگه او پسر بچه برای پس اخرا برو. پیسه بتم اتوانه برد دیگه. ما را پیسه تو ما کتا رسید. کتا صرف خمسش بود. کردم آه 36 روپه او را دادم ما را یک چند ما را بتین از یک 4 روپه زیاد نه. در 116 روپه تو آه، نه. کتا کتا خط کردم 9 روپه بی. ما هم یک زره سه خریدم خلاص. بایی کسی نخریدی؟ نه بایک سه کی استازوی خریدم. تو آمادگی. بایی کسی میرم. من لگ دارم. بیا بریم. بیا برو پیش نمازی که لگ است. گران هاوس نفر است گران هاوس. باز گیم پاک انستال کنیم کمین در کجا برو سر غیره تپر تر نگیریم بالا امید هم بالا گیره زون نیست. نزن. بالای این تپه. جایا برو بزنیم. نه اونتا. نه نه Watch out! اونه آتا کش دراب موتر تا شویدین. حالا عالی. خدا یارت او دمت بقران. کردم. دو تا ایجا زدم. دو تا ایجا زدم. از پشت سرتون. نه نه لا کیسه باید بیسه. ریکال شد بچه ها ریکال شد دیگه. اوی دو نفر سعی کن است دو آسمان نفر کن. است تپا Marked a ناکت location. تفاوتین پشت کل مفت است
ببش. آتش میگی بس. یک مارکش کنین اون طرف ده. پشتنگ است. پوش اینجا. حشمت. Рядом враги. اوه باید برتون موتر بالا بگیریم بریم ای. نرسیم. موتر در پشت سر است بیا. باید بریم موتر تلفون. بگیریم موتر بریم بالا شین بالا سر جلا سر جلا اون قیس اونجا مست متوجه باش اون نفر. آه دیدم. نه ده ده. نه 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 بس برو کنم زیر سایت کنم. زیر سایت میمونی کنم غمبا. امید است حالا که ما اوی منو با اسنایپر. یک نفرش ناک است. نیاز Рядом کجا враги. داری داری من نفر اومد. لگه بفهم. داد اینجا. یکی زدم استفاده. آها Рядом دیدم. враги. این با تخم پزی زد. ای. من ناکم. ریکال نیست. ریکال از طرف ها از پس چی بیر؟ اوه حشمت چی دیمونگه گرفته. بگی Watch یکی out. جناک است برو اون طرف پیشتر برید. از پس کی برو امید. برو از پس قیس. از پس قیس برو. حالا که نفرش هم میگیرم آفرین. نفرش هم میگیرم بده دو تا ناک. تمام. از پس قیس برو. حالا کدی سوما تا لا. بیای زود کدا بیا. اومد. اوه. گورا خورد تو. کی Awesome. کردی تو بیا بیا خمار تو دیگه که کام تو راست شب است من چی بکنم دیگه بیا خلاص آه از حالا میگه پشت کدام توپه طرف است اومد اما تو نفر مستقیم خوب میده است اینجا راست خودت. آمد گفتم از پس سرم اومد دیگه. تو هم تو مستقیم میده به کار به. اخی گمشه شوره چی میکنی تو؟ سر کام دیگه ما مجبور کرده پابجی گفتیم که سر کام کاور پر سر کام ما خدا کاور دادیم دیوانه اول سعی کاور میکنی میکنی. اول سعی میکنی مرا کاور میکنی میام تا حال مرا فنش میگه امیدی عقل تایید را کار دسرت اومد گفتم اومد. میگه پسرم اومد گفتم اومد برو از پس قیس. سکل امید که از بچه است میگه بچه که هست کارای کچه میگه با بچه امید چی میگه تو بچه هستی مردکه نشدم هر کسی که بچه زن نکده و بچه گفته میشه کارای کچه میکنه اون خیلی دیگه بله اینجا سه بچه است پس. ما تو خیمو تو کار است بچه یک چیز دیگه هم از بچه بیا اینجا بریم. یک مانای دیگه هم دارن بار کنی خدا دیگه امید برو تریکال برو یه نفر برو یاد چیزا یاد نداری ما آمدم وقت سه نفر اومد. سه سواد اومد اسکا گم شو سه نفر سه اسکواد نکو جمع کو. نشرمو. هیچ کس یک- کنه آمد مثل که نه دو سواد دو تا اون بغل رفت بته خو یک تا فانتا بکنه آمد اینجا نه نفر وی افغانیا حالا با قرآن افغانی ای نزنین ازم- یک کسی بیش فقط شیخ حالیم است عايز مقصود انت واشمط
این چه قسمش بود؟ بمر دیگه آه مرد ناک شد. نه پیش مرد مور یکی دیگه شو سینه آی پایین است ای پایین است پشمان تمام برو گپشان از من خود راه میگردد آباد. چی است به خدای من قفا میرم او پیش میرود اون قفا میرود چی شده به خدای نه F11 رو بزن F11 رو بزن پس جور میشن کی را زد اومد زدم اومد فینیش کردم آسای ریکال بچه آسای ریکال آه گلم از اینجا هست الف بسر کدام ریکال ریکال پشتر در اینجا هم نفرت Location. اینقدر لگ است به خدای اینقدر لگ است طرف ریکال رفت یکیش بالاتر مقصد دو سکواد دیگه طرفتان میاد توجه بود نه بود دفگوی صدا خاموش کنه که والا اینقدر لگ است اینجا این کلاه سه نفر میخواین پر است آه ازبکو است پیش چی پیش ریکال بیا پیش ما کلاه سه میخواین چی ریشن چند دمی اتاق پیش دست صفایدی آه دیدم یکیشو اتاق باز میاد بالا بالا میاد بام بزن یکی دیگه اون اتاق است نه باید این ما آه با خدای این 24 آورد دار نشین آک نشین صفاودین سمت راست صفاودین سمت راست تپه نه راست دیدم اون دویده میره دو نفر نه صفاودی ایستی برو سر تپه تشمت آره که از پوش سمت راسته ای صفاودین مرمی بده که مرمی خلاص نه مرمی دارم به خدای اسکوپ هیچی نمیزند کجا فایر کردم والا رفت پایین پایان نفر است سب کن من اسکوپو بگیرم سب کن تو نه سوپه کیفتی حالا این پور صفاودین دو نفر است سب کن تو صفاودین چرا رنگ بایک هلمت نمیگیری ای بر پدر از این حالت این نفرای پشت سر است که تو بده ایوان آمده باش صفاودین او خیلی رفت پایین اگر من ریکال میتونی صفاودین تازی حشمت یک کبر کو صفاودین چی شدی؟ سب کن صبر حشمت نرو نزدیک نرو حشمت اون پایین نفر است اینجا خواست بس پیش نفر آمد و این نفر تو با من انداختیم نگرفته ایره او او خانه است او خانه بود Watch out. دینی خانه حشمت اگر ریکال میتونی یک ریکال کنم صبر کمک من پاس میده حالا پایان پایین
ای افغانیگه کار میکنم او آی امکان نه ایو کودی خانه چی؟ حالت قایم. بگو I'm recalling a cool? teammate. کینگ چلا دارم. چی رقم نامه؟ کین طرف یعنی داون یعنی اومده. شاه، من شاه هستم. نه شرمان قماندان ویا. شاه پبجیه یک نفرای پشت سر مونده مگم. کدام پشت سر؟ نه پشت سر چند نبود. تا دیگه سر تپا یک قدر میگه ما. امید لوت کنه. من نا اکادمی Watch نزدیک out. قسمت. اینی بالا اون آماده پیش رای. هم تو دیگه. او مرمی خلاص کرد در این وقت. ساله بده بوده. کجا هست در بچه یک؟ کجا رفت؟ پشت سنگ. یا کدام خیلی سنگ Marked a location. اونجا یک من سر خدا بکشه گپ خلاص است. و نه زن این بات هم عدیده بوده ما داره. خدا انداختم آیا خاطرش. مرمی چند میخوای قیس؟ حالا چطور کنیم مرمی هیچ نمیخوایم. بات میخوایم بات بزنم. باز میخوایم او وجه صفویدی نی کار کده نمیتونه در حقیقت خیلی نوجوان و صفودین. حالا گریخ Marked a گریختی. location. این نفر گریخ از اینجا. پیش رفت. کجا رفت؟ من نمیبینم اونا. کجا گرفتی بچه خود؟ پشت سر رفت طرف هم آز سپرنگ بالا رفت. رفت دیدم. میگریزه دیگه. آی نه. کجا مار بوده؟ ناک شد. آی جان ناک شد. من روز دیو بشه. Рядом من враги. یک رپورت میخورم به خدا. در کلش زد. ریکال یا ریپورت؟ رپورت. تو که بده باید نفر گره. نفر. اوه خونی ما را سایکو. بنی شد؟ زدمش. سنگ یا نه ناکش. لذه کالی پاکستانی هم گم شده ازبکان زیاد شده والا بنی شد. ترکان گم شده او بچه ترکان نیست حالا کنش. کلش فکر کنم از خاطر صفاوزین سعی کلش بسا و چی میه او بچه اومد. ای ساده و پیاده خدا. در پشت سر دراب آمد تو نگرفتی. اثرش تیر شدی. ما را چی داره؟ گوکو بیا این گروزا داره. نفر. باد. نفر بود، ازبک بود. اور کلیز کار نمیکنه دیش. ویدیو بگید او طرف ماست است، نگاه کن. او طرف پول است. دوام پول یکی شیرین هستن. او آی به خود. شکل ناک Marked شده a اینجا. که location. خود چیه که ناک کرد ما اینجا تار پنج میکنم. قدمه. برای که زون میگم کبانش. یکی دیگه از من بود نیومد حالا. این سپه کال تو رو تنها گیر کرده جو میزنه تا. نفر زیاد است. تار پین میکنم رکاش شد بچه ها. رکاش پیش من. در کجا رکال شد؟ پیش تو؟ آها پیشیدی همونجا پایین شد. و Рядом پیش. враги.
نه ریکال میکرد در ریکال زده میشه. میموندی ریکال نه شد. میکرد کل میگیری نه اون نه. تکش بان دیگه او بلد تو برید از اون برید نمیمه مرا خودش. سوالی ما بیادت دو کل کردم بوده گاه بوت هم میزن اصلی رو میزن او افغان است ما یک که میزنم خطر. مر اصلی رو دیدم جان نمیشه. نامه خطر مونده. آمد اون زون من مردم. نمیگه خون بزن. امور خونش بده بچه یا مرا بگی بابا برو فنش کردم. سعی کن که در کجا فنش کردم برو. شک یکی اتاق پیشتوی است سلام را گرفته دادم این اتاق پیش 3 نفر از پیشی رو. tak در کجا سی بیناموس نمی اتاقای پیشتی پیک کرده زدم این او بغل سرکم این از این دینی اتاقه پیک کرده از این طرف از بالای کوه. لا از این نفر ببر من برم خطش رو بگیرم. برو رفتم خطش رو بگیرم. حالا با قرون ایو در داخل زون زد مرا. توفه. برو دیگه نمیبرم. دل خوب براتون نمیدم. بغلم نمیشه برای نه نمیشه دیگه برای. نمیشه او دیگه اسنایپ سر من. ناک نشده بابا این. امید مرا کاور کن اینجا بشری تو خاکست نی اوی بچه خرا پایین گرفت تپاس کجا میگیری ای بابا یا بی. حالا که صفو بینم بیا اومد بیا. من نگاه میکنم. همون پشت دیوارک است. اومد نزدیک. اومد نزدیک. باش اونجا باش. باش اونجا این بالای سر من. Рядом враги. دمت. اگر راش میکنی نه ایدم کس مادر کام پرت رفت آیا کس مادرش دوره کردم آمد یک پیپسی ده تا وقت نه فکر نمیگی جداست فکر کنم یا اینا دو چی است؟ زدی جدا است اینا. بالای سرت نزنم زیر سنگ داره در زیر سنگ داره که اصلا نمیره تا اونجا میشی خرا گرفت از پشت کار نیاد از بالای کوه میبیند. از سمت راست سنگ برو. کارهای ملا نظری دیدی دو سر تپه برای میبینه دلم رو جمع میکنه این پیشک تو چی میکنه پیش تو؟ میبینی از پیشکت. سرت بالا بگی بچه باش سنایپر ویر زد باش که فکرش دیگره هیچ کنی دایم سرخم است پشت داره. این ناک شد 2 نفرم اینا یکی هم. اوه یک تیم است اینا یک تیم کم پسایی که با قرآنو برو زون برو چی میکنی اوجا باش که کور چی کنم احمق است چه احمق است تر والا قانونی رو خودت نمیدو تو چه احمق هستی تو چه خلوت هستی تو چه خطیق Awesome. اینجا نزدیک زون است اگر او خودشو برای ناک میکنن اگه او خودشو برای در ناک پشت میکنن سنگ می بود تو را راحت میزد در پشت سنگ می بود بیاد تو داخل زون رفتنی بود راحت میزد
تو اصلا لوده شد پیش آمد. مسافت موتور مسافت موتور بابا چی نقل داری؟ ها؟ چی نقل داری؟ بابا؟ رخص از دیگه آقا بیادر و نگرفتیم رخص نکنیم خواهی نه امید کیلو نکنم. چرا که کم است؟ چه کل گیم نزنم Let's fight together. چند بود؟ کشیده امید نفهمیدم. چند بود امیالی؟ دیدیم از 4 نیم. نه از من چند بتولی از تو 2.80. حالا دیگه 2.70 چیز بود 2.60 چند بود این حالی رسون در گفتم گیم نمیزنم دیشب آمدم تشمتشان یک ساعت گیم زدم اینترنت خلاص شد در نصف میچ موندم حالا که باز تو هم به مجبور کل بوتا و هن اصلی رو برسیم دبا دیگه باید کلیت زیاد کم نمیشه کم و دکتر والا. ایشه چی اسکیل باز کده اسکیل می شود اگر در 100 ماچ 500 کیل بگیری کده میره روی 5. آله دیدی در 500 ماچ 500 کیل بگیری؟ یک می شود نه در 100 کیل اگر 500 کیل بگیری میشه روی 5. کجا میرین؟ خانه فرام میرین؟ ما را گلوبستر ببر. برای خونه فرعون کی آورد؟ فالو کرده. او باشد 2 نفر. یک اسکواد آمد یک اسکواد یکش ناک در کجاست؟ چی نباید بود؟ یکی بکنید دیگه اینجا حالی تو چرا نمیزد برا یکی دیگه اشپوت هستن اینجا تو را نمیزد ای مرا سلاح نمیگرفت. من مرمی من خلاص شد او سلاح چی؟ با موش سلاح نگرفت دستیام. در کجاست دیگه؟ کی میگه نه ضرور نیست. حالا کجا بریم؟ بچه ها یک بات آمد نزن چقدر نزن با وقت بگو دیگه وقتی که دیگه من بوت می‌دونم میزنم دیگه واه بوت گفتم میزنم یک بات می نزن یک کم یک ثانیه بوت نوار. بوت اوه، امید چه رک شده رایز دیوه آقا بچه تو چی میگونی؟
من باتا میزنم که ما باتا را میزنه و بیادر باتا ببینم بگویم بات از بات میزنه آره بان کمی روزه ده نه ده ایره ده نه ده ایره ده خیره ده آقا ده بدری نه، از پشت ده. سر آمد سماودین از پیش تو زده ای این یا مکس دست کار کم کنم. کرده آخر یک آمده. نفر آخر ما میگم هیچ کس نیست از پیش از پشت سر ای کن اینجا Navragi. ای والله ازبک ببین چیکار Still recall you. این برو بلا در را مشت کن ساکت لنگاش شد کن اینا ده بات باتا ده که میزنم نه باز نگی باتا ندادم خب اون نفر اصلی دام کل من گرفت بخیر اگه اینجا که شفتر جور تانتا Awesome. چی شد کل منه تو بیادر کل من باید سماودین رو داشت. برو مرا ریکال کو ریکال کو بچه برو این کل چیزا رو انداختن ساو کنم میرم کال که من فور تفاوتی نگیرم برو دیگه چی تا دست بان. نزده چی تا دست نزده اومد چیکار نه من چی نداشتم من لوت نداشتم یک انفور بود که مرمی نداشت Recalling a teammate. گناه داره بچه اومد نزه Thanks. او شپرکار نزه گناه داره نه چرا کسایی که دلدن سر یه بخیر بازنگره پیش ما یک نفر هستم میخوام بوت از چیز آمدم نزن نه نفر نفر تو است بچه نفر است حالا مرا دید وقته گیره سایکو از من چرا خط لگ داره اگه سکوب نیست سکوب ندارین حالی اوه، سایک کجا میزنم ای سایک ما؟ یک شات دادم ما اسکوب ندارم و چه خرق نیم میزنم از بلومستر یک شات دادم سایک آف نشد تو باش ما دست راست دوره کردم میرم پشت سر اون نفر است برو نصیر از پشت سرش دوره کن یکی زدمش از پشت سر نفر است بچه از پسته پیش ریکال در داخل خانه است ای مادر تگه ای مامو غیرت تگه کجاست صدای پشت سر آمده بگی او اسموک کن قیسه بگی اسموک کن نه من رفتم بیا او مسئول خود بیا از او سو نزنید برو ما این کور دارم شاکون بود نماده چی بود یکی دیگر هم بودم اینجا هی هی یکی دیگه هم اساس کنیم اون آدین کو والا اگه یا ناک شون بچه ناک حالا ناک نشد یای خطرناک است ولی بهتره بیا بیشه بهتر تو هم زدی ما هم زدم پس بده هیچ چی داشتن تازه کدایم فورم خوب باشه اول من میکنم سر این
این پیش من یک نفر بود نابود شد کجا شد به خدا کار رفته سمت اینا دیدی آنه تو صفا بودین یک مار کو ندم آنه دیدمش زد بابا پشت سنگ است اینجا سکی او پشت این سنگ است Рядом враги. Рядом враги. ریکال کن ریکال او قدر نه ریکال من ریکال میشم یک بار ریکال شدم چرا این همی دو مرتبه مرا کشید این بدبخت کاس ماستر دو مرتبه پود کرده منو زد فینیش کرد بیا خانه فرمونه بگیریم همین نفر در کجا بود؟ حشمت بیا زوم کجا چی میکنه اونجا اومد تو ریک چی بده یه نفر است. نه دیگه دقیقا نه دیگه بشیدو نگه گریخت گره چی شد این نفر گم شد گریختن اینه اتاقای سبز آمد باید تو کشیدن خدا والله که امیده بود ای چه برم قسم پدرت ناله کلپته؟ دست کجا میزنه ای؟ والله که بکنم همین دم زون امید که برو میباشه ریکال میریم برو. که خرابی اشتباه میشه نه این گرفتن کمپر نباش. دیگر امید است ریکال برو امید باش که ولی یک سرت چی رقم هست؟ خدا بکشم این ریکال آخریش متوجه باشی که ریکال بند میشه برو امید برو نه از پستر دیگه کمپر آمد یک ناک کردیم بخیر اروپا کلش همیت گوی در گود یک ناک و دیگه کمپر کیلتا گرفت برو ریکال Why بله you مرام kill me? You get my heart. باش خدا من در بود نه ریکال خلاص میشه کجا میری؟ ریکال بسته سرت میشه دادم اینی اروپا هست کل مورد کمپری بود آنه بشری دیدم باش بود دیگه نفر هست اونی ریکال شد کل مورد او ریکال بود. شد سایکو آن. ساری ده برو زوم خوب درش آه. در برو زوم 8 ثانیه یکی پشت سنگ دیدی پیش رود پشت سنگ بشری برو دیگه برو حال خب کارت هم میکنه خب من باید کنی تولی باش لفرای جه او کاس ماستر رو ببین چند مرتبه چی میشود 23 ثانیه کل ما گرفت بچه کل کسی دیره گرفت او بچه کل تو را گرفت خیلی بخیر کل دوزیست کلی دی خوابی دادی نه سمت راست خواه سمت راست مرمی خلاص کردم بگی اینا حالا نگفتم از چپ نیایم حالی هستم بیت کرد دیدی این ریکال شده بیخی نه برای این شما. سایکو تو این لعبه داره
بیم مدالیست بریم کمپر بازی بخیر. مثل یک رقم که بری هست خدا سعی که ما اون نفر در دیگه تو رو در کمپانی زد ما او رو در کمپانی زد نه ما خود در کمپانی نزد من میدوید ما را در نفر در کمپانی زد پشت تنگ یک حال هست کلش کمپانی کمپر بود جمع کمپر مساوی چی میشه؟ با کمپر من خود کینگ آف کمپر. کمپر از خاطر قیس میرم دیگه بود وای یک بریم بلو مستر. کجا بریم بچه ها؟ بلو مستر یا اسپورت. کجا بریم اسپورت یا که بلو مستر اگر بریم کیل شاید زیاد بگیریم. اسپورت کیل نمیگیری. اسپورت تا نیم میزون میای که هم مردم. اینا چرا بند است کلش رو پرداش او طرف فقط این که مرا سمت والا اگه اینی سوپر ایسایی که در نقشه که ما اور کردیم نفر زیاد میایست. یا جواب تماما کم میاد. فکرم کم میاد. بریم اونجا نه کم میاد. زیاد میایست از زیاد میایه که آره. بابا چه بلو نکودن نخم چکم نه که قربان میدلی گپ چه رئیس سیاره خودم چه نفر رئیس حالا میدلیست هستی؟ آه بس نان سایکو buenas آه میدلیست را آوردیم آره بله حالا مثبت میشه بریم مثبت 4 میشه. جواب میده سایکو مثبت 4 دیگه حساب از یک تا یا حساب دیگه بیخی دیگه که اروپا اومد نفر اومد. اینجا خیلی کردم. آره اسپورت رفت آره دو نفر اسپورت رفت اسپورت وی بلو مستر ای نه البته یک جای پایین کردیم ایران موندم اسپورت بود. بیش من نفر است اگر خوشتان نه بزنی بی آمده. وی چقدر کمتر است من یک زیره پیدا نکردم بابا. Marked a location. پشت زینی پتر اوه زده. Marked a location. اشمت نفر خوب پر دمیج داشت کنم نکنم. دمو تاق هست نفر از بین این صدای پای نیست. در کنج یک اتاق ششته شادگان گرفته که این بری دم چپیت او بگیری. ورزات دی کمپر نولاده. اینه کجا تا؟ ده بیش دینا. سر بوم رفت خیلی اومد دیگه. آنه رفت و خودم Watch out. بود.
نمیفهمم اون یه بود یا بهتر دیگه. سرم نه دایو تو Marked a location. باید نگریزم. بالای بگویشم پوشیدی آه این نفر ترا بچه Рядом враги. سلام بدین تو کجا را زدین پشت سر پیش ریکال فکر کنم بات بود اینجا نفر است با اوزی میزند اینجا نفر است Рядом враги. کجا نفره این طرف نفر است با اوزی میزند Рядом враги. اما اسکوبا بده اسکوب بگی اسکوب سر بگی بده اسمش X9 هست X9 اسکوب شاشه بده عربی است نه شش میتونه نه دیگه اونو خیلی بده خیلی یکیش بده او بچه آنا داده مستسه ای چشم گشنه نه انت کارا میکنی نمیدونی تو ما بزنم حالا گرفته را این طرف ریکال آه اونجا با نفر است ریکال شد یکی دو نفرشون رفت طرف ریکال امید یک اسکوپ آنا. بیار، یک اسکوپ اسکوب 4 بار بیارم بیار آه برو تخمشین زدی یه نفر Рядом враги. ای از کجا میزند پیش تو اومد پایین دادیش برو ناکش کردم آه نمی X9 بود پیش ریکال نفر است رفت بالا Рядом враги. پشت این سنگ است Рядом враги. اومد یکی دیگه پشت در همین رفت، هم بس میگفتی. همین پرش. Marked a location. نه او فینیش کردم من ناک بود نه کدی کل من آمد یکی دیگه من او خانو فنش شده اینجا نه زیر کسی نه در پشت طرف آه بالای کوه بچه ها خدا کن گوشه کنم حالا مرا اینجا کور که اگه سموک پارتی سرم ماوز بیگی کتا ماوز بداو کجا هستی کنترل داو شکلک کو حالا سر کور زدین یا آه سر کوه باد بود مرد باز نه سفر اصلی سر کوه باد بود مرد آه با این دیگر است نه یکی دیگه هم هست آه برو چپش کردم بریم کلی من بود مرمی های من خلاص شد کله من بود اه. کله من بود من یک اسنایپر کاری کنم اومد نه یک کل گرفتیم هیچ برابر نشده که فایل
این فور ایکس تی کی میخواد؟ من میخوام. اینجا. Marked an enemy's death crate. بابا جان شما امتحان کردین که میکسی و ساده چی فرق داره؟ آه فرقش فهمیدین؟ ایکس تی یکم سریعتر فعل میکند و یکم سریعتر مرمی عوض میکند. تمام. دمیج زیاد نمیده. نه دمیج نه. همو چی مرمیشو سریع میکنه، اون مرمی که سریع کرد یعنی دمیج زودتر میکند. مادی خیس خیلی حقا پاترون هست تو که نبودی 2 تا بوت داره. محمد هم زدیم. ما چی میفهم نگه؟ آمدی زدی. ما دیگه ولی بایی امو یا سایگو که منتظر بشونم بیادر. اینجا سر بود جنگ بود تمیدی بود ها رو خیلی ناجوانه. میخوام نه. آجا فایر است. از طرف فایر است بچه. بچه دیگه Рядом враги. آره آدم براگی. همونجا صبر میکنی میفهمی که این میاید. یک ساعت صبر کردم دیگه نفر اصلی آمد، نفر اصلی رو کاور داد. پیش کشته بودم اگه مغزای تا باز کردیم. دروغ مگه. همون عقل عمل. او نفر رفت. نفر جین. کدوم طرف؟ بابا چه تمودیم؟ آه. روزی که تو جنگ خلاص کنی در جنگ سر جنگ تیل پترول مندازه که بدن. حشمت تو نفهمی صبر کن، تو نفهمی او بوت اخیر اومده بود، او بوت ما بود، مرمی من خلاص شد اومد زد اونه. آه گابیجا صحیح. دروغ میگی. کجاست ای بچهای خیر؟ همینجا یکی بود فایر کرد نابود شد بچهای خیر. حشمت از پشت سر بود، از پشت سر اون نیاد. این پشت سر کرد فایر کرد بود. حواست باشد. سایل دارم خود نیست منم. خواهشم کل کردی. اون یک نفر در سرش زارت یک نشته. ما سه تا داشتم. دیگه چی دلت اصلا بخی از حرکت نمی. آه یک دیسکل دلت نیست بگیری. دکل خواهد از بگیرم. یه نفر Рядом враги. اینجا. Рядом враги. در سر بال- بوم رفت. خیس اینا همون چیا نیستن؟ X9 همون X9 هست فکر کنم. اونا زدن. هر چی گذاشت. پشت سرشون اسماک هست. Рядом враги. 10 نفر ولی مونده زنده. 6 نفر یکی از اون. زونه بگه گم که زونه بگه 25 ثانیه مونده. تازه مونده. خود از او والا سگ کرده زونه. کلی اومد. یک کلم آمد. دوم کلم. هم یا کلام که آمده خدا چه برو بکش. اوه دو نفره که. 2 نفر موند. دو کلم را بیزی کردم موجود. اونو داخل میکنه. هر شکی والا هر شکی خورگیان. نه. هر شکای خورگیان با M24. بان آخر شما بان. بیگی گلده. نازن آلا شده برو نمیمون. اون امید جانش راش کرد. صبر رو بداره. مرا در داد.
Victory Fakat belongs to vurdu. us. فقط تیره یک در که امکان نداره دیگه. چند بودی؟ 8845 تا پیشتر 100 بودم. اوه اینا خوبیش دیگه انگلیس بودم فایده که مثبت چند گرفتی؟ مثبت 8 تا تو بدر من میگم چرا کم داده کی کل کردی که مثبت داد دو بیادر تی دیگه بیشتر یک کل کردم من گرفتم مثبت داد مرا نه من کپای تا چک کردم لاف نزن کل کردی مثبت داده اول هم چیدی موندی بی اول چیدی هفت کل کردی مثبت گرفت پروفایلش چک باتا کنه را زیاده مثبت گرفته 8 کل کرد تی 3 کل کردم مثبت 8 گرفت هر دویش برو دید یکی اروپا دیگه 100 30 پوینت دیگه بگیریم 100 پوینت پورا شو بریم باز نه تو انگلیس پر برکتی چی میکنی باتا را خیدست نزنه دیگه من کهی نیزنم من گوشکی را بکشم It is showtime. امید دا استیمولیتور براشیدم باز سیرا تو باز چی برو نه سرور خود برو یه اسکواد اومد. همینجا آمد؟ ها ها ها. آه کتیمو یک جای نه نه حالا خوب کار نمیدن. سعی که مخانه مرا کلا گرفت رفت دو خانه باش نبرم رفت خونه فرعون. 2 نفر خونه فرعون رفت. Watch out. توی خانه است. Рядом враги. الک امید ازت. بده. میگوری. ناک شد. او افغانی. نزن افغانی رو بان نده. یک گپ بزنیم پیدا زیاده. اینجا نفرش هست میگه نزن آخوش کیرم ای امید ناک بود اردیش. هر شام نبود یکیش نبود. ناک یکیش نبود. کیرم آمد یکیش نبود چلا آمد دارم چی رقم خیوار داشته بره. خیلی ناک بود. 2 نفر بود جا. الان امید کلی کار کنه ای دیگر صدای تا بکشون بریم تیزی که در بالا بریم پیام نه
سر تپر هم میگیره شور خوردن نمیمونه. نزن صلاح‌الدین قربان صلاحیت برم. خب قماندان من وقتا عجدم برام که بات میزنه. غلام سری چی میروی تو؟ سری کانکرر؟ در کانکرر کرافت چی در استیمینیتور کرافت چی موزه چی میریم؟ حال تو کپ تو در چند است؟ در دوز مونیتور وقت میرسیم. حالا خدا فتح بله. نمیه که استیمینیتور میرسیم. برای جون شما تی Awesome. نه این باد یکی دست یکیش ناک و خنش. ناک و خنش یکی چی هست؟ دیگه هم از در بالا. کجا میره معلم؟ ناک جسمي وحولي عشان تبيع الموتر برا ما الريكول بشكل انا صلاح‌الدین اگر میتونی از طرف راست از طرف چپ برو. صاف کن. تو را میشه ریکال میکنیم. او بچه. باز تنگ از ریکال شد بچه ریکال شد. او ریکال شد. نه پسر صلاح‌الدین در پسرت هست نفر. دیگه هم سر ریکال. صاف کنید. امیدی کالای نو خوبش میگه برای من. خوبی شد تایم ولو میدی تایم در چی هست؟ در بشیر بودن ها آفرین. I'm recalling a teammate. نکن Thanks. دیوال کرد دیگه چی بگویی بود نکن شما کتی من شک داره بخیلی کام نه یعنی یه کل چیز امید. Marked an enemy's death crate. شاجور دارد؟ حشمت شاجور بود؟ شاجور نه بخیلی یک بود گرفتم من. بیاین نتیجه پیدا کردم. پیدا همه شاجور زیاده. همی امید یک 5 دقیقه نبود 7 کل گرفتیم ای بچه من یک با با تو خوبی میکنم تو چی میکنی تو باش با تا بیک من بکشم آدمی کلت یخ یو ساد قایست اینتر میگوید که چی؟ دلوی ما را خوش کند ما بخندیم. او بچه بین او فرام من گریان کنم او فرام نخوردی چی؟ صلاح‌الدین چیه؟ او فرام نخوردی؟ آب فرعونه؟ آه نه من دارم نخوردم آب فرعونه. این طرف شراب نزن باتا بات نیست نفر است کو. باد نیست نفر است بله. حالا کم یاد چی شده نزن باتا اینا با اسنایپر Marked a location. از طرف. Рядом враги. نزن باتا خانه
دیگه شما صبرش بزن. نازن گفتم دیگه ما باز بزن میگه برابر میشه. بخی بابا شما چی میکنین؟ چی میکنیم؟ چی میکنیم؟ حشمت بریم زون حشمت بریم زون حشمت بریم زون نه نه دخواه نفر تو خوبیش نفر از دیگه تو نصیحت ها میکنن نصیحت ها میکنن شما چی میکنید؟ حشمت حشمت جمعت نکنه این دیگه چه قصاب خرابه نه دیگه بوده یک کیلو هم نگیریم یک کیلو گرفتم دیگه جا ندادم او هم بخاطر دیگه تو بیا گفتی امید نبود من کل گرفتم میتو کردم خانه خاله فکر کردم راست میگن که ده ده رقم یک نوجوان آدم بودی که عمرم من که نوجوان ندیدم نداری باتا حشمت بوده و بایده والا بسیده باز بایده نیست نفر از آب در یک اسکوان بانم او را من میزنم دیدی من خب خوابتم او مرا ندیده اوی حشمت بیا حشمت عقب حشمت عقب اون یکیش خوابیده و خدا بیا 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 از کلایم یک بوسه گرفت یک کیلم رفت یکی پشتر است پشتر ده رئیس و خدا است او بسه خیلی ای این دمج کرگی من بود نبانی از اینجا تیر میشه Marked a خود اینجا تیر location. میشه میره داخل میره داخل اومد پایین اومد پایین یک این درون است سه بره بره حالا کن مثلا نه مانده یکیش در کجا رفت؟ بشی روی من برو دمیج است بزنش چند کیلو گرفتی خیلی او بچه اومد سر بعضا خدا تو نیست نه سلام نفر آخه چی با این نفر خودم بود این نفر از پایین نکرده بودم دمیج کردم نه که نزن مکتبه بستر بودایی والا دمیج میدی من یک دمیج کرده بودم من کل دوز کل مورا گرفتی تو دو بیادر که 300 متر 300 متر تا چی تا زون نتی تو دو نتی او تو سی که بشنو دیگه زنان وری غیبت چه بشنو اون یکی نفر از دیدم که میزنم بشتر نفر از دیدم میزنم نزن او رو هم بوان برمن اینه مذاق میکنم مرا لوده میگم چه لوده بود نه مذاق هم میکنم سالا جیت چطور باز چی میگه باز چی میگه که جیت چطور پایین آمده تانا میتمد کلا به تو میمونی پشتر من خط دوی خط قرآن یاد نگرفتی بابا جی تانه چی؟ بابا جی تانه چی؟ برای من میگه کلا نمیمونی داره که من کلا میمونی تانا دیده پستر صدای بم بس پیش من این کی میندازه؟ بیا عقب پیش تو نفر است آه همون برو نفر من کبرت میکنم آفرین آفرین تو برو نزدم بیا بیا بده این کور است کور خود دیدی که چه رقم برات کور کردم کماندان هستی دیگه آخه چی بام کنی فایر کردم بام فایر کردم دیدی جای نفره آه پشت سنگ برو زون چی میکنی بیرونی زون فایر میکنی سم آویدین یکی دیگه شما خوابیدین در بالا آمد ناک است یکیش نه دو تیم است ببین 9 نفر مونده بچه ها حوصله کنید بانه که بین خودم ده کلش ما شما نباید بزنیم که باز تو اردیشان ما رو میزنن بزن نترس من همین جنت ترس حسن تو راست اینجا میریم پشت بیاین. ده خدا اصلا چه بریم کلیز زیاد میگیریم داخل ما پاور پلانت میریم والا به خدا داخل مرمی پلانت کم میریم نفر از کم کرده
سمت چپ است سمت راست است. من مرمی چی خلاص کردم مرمی چی خلاص کردم همین دیپی را چی میگی؟ پی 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 میگویم دی پی نه پی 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 خب این تک مرمی به مادر گرفتی تو سلام او ام پی خیلی خوبش میزنه آقا بچه در فایری نزدیک پیشوی نفر یکیش نوک است بیا بیا دو تا نوک است بیا یه نفر پیشوی من یک پیشوی من دو نفر بره ها دو نفر بره آفرین تو وقتا چال نتن یا اسموک یک اسموک کن نه نه ای برا کور کنه کور کنه کبر است چرا مسئله هستم بیا بیا یک اسموکو مرا خیست تو بیا خیست برو بیا اول یکی تو اومده بیر امید مکه است که اول امید همی از من خونم زود میره بیا یک خاو کو پولی خوب در سینیت که تکاور چی رقم کاور است سر خدا خام گرفته کاور پای در کجا هستی؟ چه بفا دیدم اینجا پشت این Рядом враги. اسنایپر دارید یک نفر نه دو باش نفر امید است. زدی امید زدی باش من نه زیر سلام می تمال یا نه در کجا پشت این اگه از اون سر از Рядом اون سر враги. خواهی تو کل ما را میزنن اینا ای دیدی؟ زدمش زدمش تو را زد هی او بیادر نه جان، بریش نه آمدی. کلاه خو باید بزنم اگر خوب دمیج داده بانه باز کلکشک داره بیشرم بیاد حالا من میره نمیبینم یک مارکش کده کجا کلکش دارید یکیش پشتید چه است او دو استاد حشمت یکیش پشت این دستشویی است حشمت Рядом враги. Watch out. نه که با او دیگه گرفتن نمیتونم پورا ناو کردم حالا. پشت سنگ ناو کردم خلاص شد که او بدر سه نفر بود، یک نفر آفرین در کلش فقط در کلش یو اه. We are number Victory one. Belongs to us. چه نه ده کل مثبت 11 ای چی رسن یم اروپا کل گناه امید است تو مثبت آمده میدلی اگر نه مثبت 20 اگر نه مثبت 20 میدم او بچه اروپا کمپر داره چرا گپ نمیفهمی برو سعید بیا یک دو تا دتایی دیگه بگیرم بهترش کلکه دیده ونه ده هنوز خوب است 11 داده یک مثبت 11 داده دشت و نیم هزار رسیدم دو وینر دیگه بگیرم در این ولایت روسیه هفتم نفر میشوم با وینری چی؟ 4 نفره موتور گیتی
بابا چند امید من اسکوادونس استانبول را گرفته بودم بگذار دراز دوچم بخیر چند تا بوت هم میکشی با خود اسکوادون میگیره ایت میگیری او این بود کشتن در اسکوادونس چی بی رفت داره بچه بچه باید دوال شد و نکورم میگیره خلاص It is showtime. کلا در سایو خواری گیره سایو کلا سایو اوه ایوی ونک تیخی آن ناتیف یک ون خیلی خندی مفتکی گرفتن او گوساله نام دیده گوساله آرتیکه اون باید نمیده گوساله افالی در یک اسکواد آمد بالا میره خب چی شد بالا میره بگم قسمه کی میه قسمه کی بیه که بالا رفت برو مراد. آن تا شد بالا نه آماده کی یک کسی در ریکال رفت. لوده بیا بریم یکی از بیا. باش اول من برم که من را بزنم آن آمد پیش صاف باشه صاف کنید کم تک صاف کنید خاندانی بالا را گیم بالا مرا یا نه پاشو بیادم مرا بالا خونی مرا سیسا ریکار شد بیایی ریکار شد بچه ها از چپ آمد برو سر از او برو بالای پدن الان رفت سر چی شدی آمده آه اون سر او رفت رفت بالا از این ریکال چی هست؟ الو یا گرنت نیست تمام روی زمین آمین برو سر برو بزنش ای بابا این لگه ببین Рядом враги. باید کی قیس بگی اونا قیس بگی یکی شرمانده های دارو خود آه. بیا کرس بیا کرس هیچ چیز من طرف او سایل کردم او چی کرد از من لگ کرد اشمت هم تو خدا لاش مکده بکش لحشی میکرد درشته که خدا نه رو نکشم تنر از راست برو یک ذره نالا خدا خوب نشان میتی که اینم رفت کارت گوساله ایرانی گوساله ایرانی Don't give up. Your teammates can still recall you. تو خدا میدلست تو ولایامه وینا برات میگیرم دیگه چی میکنی وینا برات میگیرم بابا من مرده باشم گپ بده کلام نکن بابا چه گپ گوساله رو تک ایرانی وینا برات میگیرم های کانال وین گرفتن خوشت بیاد برو یک ریکال کن گپ کلام نه رو از دست راست برو از پشت تپا برو از دست راست پشت تپا این ریکال خطی تیاره است احتیاط کن برو شما رو داده بود گوساله رو برای امید نه هیچ نه لوت نه کلا نه زره کتیک تا سلا وام خونم و نصفه برو کتبی جنگ
اگر رفتن نیست خب برو خودم سعیدم وسط جای خود پرت دیگه یه چی کمپ میکنی قرآن همین کارا میکنه نفر رفت اون نفر رو برای نفر رفت فایر نکو نه غرض نکن غرض نکن اولی کوکو برو پایین پایین برو نه اومد سرت حشمت سب کن یکیتون میگه ده بون ریکال کنم بون برو خواب بزن نه سب کن بزن باش برو دیگه این نفر همون فکر کنم جلاد افغان دادم جلاد افغان گوسالا را به جمع کرده است I'm recalling a teammate. نه مش Thanks. بال ما مشتش کنم نزنی خب کجا بریم کرابگراس و چلا همینجا بریم فور جوکر هم داره الجلاد نمیشه دیدی تکنیک یاد گرفتی امید از من دیگه بابانا گفتم چی ده؟ مشت چه کنم قسم که ده؟ ملکایش گرفت لوتم پره شد کناله بزرگ نه تو ما ده هیچ فکر نبود تو ده هیچ فکر نفر. بابا چه نفر ماوس نمیرم بیادر مرا تیرم بخوام یا دیگه امید کار مرا میکنه خب یک وقت ما میکنم باز تک تک امید کمپر هستیم فضایی که خودش بیشه دیگه مردار کرد کمپری تکنیک است تکنیک دیگه امید نفر چه خیلی I got supplies. نه تو خوب سعی مرا اتصال زده برو من خواکوی میایم تا پیشت میرسم نه رفت بود از اون رفت الجلاد فرض ها تا دیگه هنگ مر حالا ما هم از اینم میخورم موتر نیست برین دیگه تلویزیون جنگ چی میکنی بریم حالا اینجا ما را گیر میکنه دایی بیکوار گیر میکنه اون را سعی که جنگ کنه طالع کردی اشمت تو سر ریکال دیوانگی میکرد اگر نه اگر تو را گیر میکرد تو جا خشک تیره باور کن برو جوکر هم داشت گوسالا گوسالا را ببی دیگو سالار بکس کده بوکس کالای تلوش کو فینش کردم پیش تفاوضین هنوز تفلت دیگه پاره نمیفهمم او را میبری چی میکنی امید
یک نفر به نوار میگیرد، دومی میگیرد چی درون تشنا میروی لباس تو میکشی میدره اونجا. چی کل ما؟ مکتبا را باز موتر کنه اشرش از کرد. طرف ما یک موتر آمد. دیدم. استاده شد. یکی نوک. احمد از حالا Watch out! رو جمع کن. ملقه خوبان. یکیش مونده کلمه مونده. نشد دیگه حد دیدی خلاص. نه سر اون نافرش آمد. این فنش Mark the کنه location. نفر. از ما میشنوی جنگ نکنه بره دیگه. بریم زونا باشه. Watch out! یا منو بگیر. قربانی دین بیا. نکوش نکوش. بکش کده. بیا سایکلین آقا. همون ترویگ قاید برو چپ دارو. ترویگ چپ دارو. برین اونجا بدر یک نفر از با خدای نگه کده موتر بین دوباره بیا میزنی. بگو ما. Watch out! نه تو موتر اونا را نوکی رو شاید وارداشت بود. پشت درک بود. Watch out! پیش مگه شاید مردم. بش روی من. پشت دیوار پشت دیوار. Рядом враги! اون پشت دیوار بزنی میره. Watch out! او را زدم. نزن. یکی دیگه پشتر بود. Watch out! یک پشتر بود. واحد ما را فوت کرده بود اون را فوت کرده. فرموده احد. نه یکی خلاص شد. خلاص شد دیگه چی کن. We're the best. احمد جان اگر خلاص نمیگفتم یا مادر مثبت. نگاه جان سیخ میکرد. هم کل کدی قای هم کل کدی خلاص دیگه مثبت هفتم گرفتی خوشحال نیستی تا یک کل از دیمونیتور خونه استم من. خلاص دیگه خودکی دلت است آنگلی من نه احد دو دفعه سیستمش کنم احد نه احمد بود. احمد بدی کدومش نه. مشتش کنم باز این از سر خود است خیلی خود سیگرت بیار بریم. چند نفر راستان هم اینجا دو تایم ها جمعیدیم دو تایم ها مستر راستان خودم من بود راستان مایتون بیا میگم اینا با. لودگی نکن که میری در قاط دوتون چوب بیادر یک تو پنچه نیست. ما میرم ببینیم که تو را کور میکنم لود نمیکنم. چی نسکه چه لق آمده در از جای خنده کنم. حالا خنده نمیکنم. همو خنده خطرناک تگو خنده خطرناک
همه کنه نه رقص میکنه نه خنده میکنه نه کار نه کار بابا جواب چی که چی گفته رئیس دیوانه شدی اوه نفر اوه احمد باز آمد دیدی باز آمد باز این عیبا بی یک سه نفر بخوریم باز بریم به زون یک نفر در تو برو چی خیلی در ریکال ریکال پالی هم مستقیم در ریکال ریکال برو پالی در ریکال پالی ریکال برو اونو میره نفر از یک اسکواد هم جا برو ما بیاده در ریکال برو ای یه نفر پیش خودم اومد یه نفر دمیج است خود دمیج طلا ندارم چرا طلا را چور کرد آمد باش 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 ما بکتش میکنیم باش ما میکنیم ما رو پیشتر بکتش باش نفرش چه نفراش نبودم مستر نفراشم مرا مشت کرده کومت پیشتر بال مرا پیشتر مشت کرده بود بزن یا حبیبی بس من درش میدم پاشو در بکس کده بود بکس کده پدر نالتار مثال بیش از ما حالا بود. گیره سایک بلا یک خون نداری؟ من دارم بیا نه اومد نجا I got supplies. نازم همه اون افراد اصلی هستن بوتا میزنم خب بابا بیادر ما خوب دروغ بگو خب خیر باشه نول مام بخورم من میگم بوتا زی خیر حالا اندی والا میره فقط بازم نمیدونم کجا آمده امی یک اسکواد همیشه گم شد فهمی جا هست ولی چرا من گفتم میدم که بوت از زی خیر نه یک نفر ده برو کیرم در باتش هم دست میشون الان شما نمیدونید استادیوم میدان فوتبال نفره Рядом враги. بریم نبولو ماسا نفر است در میدان فوتبال از سمت راست من میرم سرش نه بیا تجربه لاس یک اسکوب نیست اینجا رفت بیرون او مخباری رگای ریکال کتی ما مادر ایده نگاهیم نمیش ریکال کن این پشت سر به خیلی میره نگریدن I'm recalling a teammate. پر اشمته شما میم Thanks. قربان دین تام اینه Watch پشت دیوالا out. کس پشت دیوالا اگه مار کردم بره رفت اون طرف رفت حشمت پیش ما نه Watch پشت out. دیوال صف کن باش بان که مشتش کنن لوتاش بگیره نه ایده همه تو واقعیت مشت نکن علای مرا گرفته بود بریم یکان طرف دیگه ما خسته شدیم
اما احمد دوباره زنده کردن یا نه؟ او ریکال میشود. حالا اگه خوبه بوکسش کردیم وقتی تو کیف کرد آیا دیگه در نتی در کیف نمیشه که او دارک بیتی وہ بیخی سرش تاثیر میکنه. بوکس دیگه مزه میده چون که در بوکس آدم فنش نمیشه زود سکه داری؟ کی؟ خیس خیس. سکه داری سکمون؟ سکانه رفته. خلاص شد. I got supplies. یک تو چی بتین اگه سکوب 3 و 4 بان نگاه مید یک بات بان کرا یک کسی میگیره. ولی احمد شاید بود همینجا. اون سربان بات است نزنه. بیا اینجا یک بوت است. بابا چیاتش نکنم یک موتر رفت. Рядом враги. هم تو گران هوست بریم این طرف. بچه ها بیا این طرف. سکوب 6 یه بچه سکوب 6 از یک کسی. میریم I got supplies. نه آمدم. ما چهارا بگید. ما میخوریم حالا ما چی میگی تو؟ مرا 4 بتین برو ما 20 پدار رو 4 میخورم پارتی نه چهارا امید گرفت. گرفت نه گرفت تو گرفت. I got supplies. ما خیال تو را کردم. خیال پشتر میگی. نکن دیگه چی بگویم مثلا خیز با تو اسکوپ مال میکنه اسکوپ میدوی سر اسکوپ آخر مرا فکر نیست چی مونی آره بان باتن نه اوی خب بود واه خنده اوه نه چی گویی نه ما فنشش بتم والا که دیگه من بوت بون والا که بوت بون این کوی میزن چی والا گویی که با خدا ما ندیدی تفاوتی نگفتم میره نفر پشمان نفر. برو خدا کنم باتم رفودی نزنی شاید قصر چی هست نفر است. پشت این سنگ. Рядом враги. پشت اون سنگ. ای کلیز آه ترنگا تو با منه گنده که ترنگت چی؟ از ما چرا چیم از بین نمیرود؟ چرا من نمیاد تو مچم چرا یکان صدای دوام میاد ای من زد. اسموک. تشکر. استغفر الله. آفرین. بچه امید اینه برای خدمت پپسی بونوش. یه بات اصلا غرض بودم که میدونم تشکر الله تفاوضی نه خودم داد برو خنش بتن دیوانه است چی است؟ اینجا نفرش در ریکال و 6 تا قرار گرفت نه فکر همین نفر از این ریکال کرده بود فکر کنم. ببین همین نفر این ریکال کرده بود فکر کنم بعد اومد چی؟ دیره که زدم فنش شد این دیر کرد. این نفر دیگریش دیر کرد. اینه که فینش شده بود ها. این نفر آخر فینش شد. اولینگاره که زدم فنش شد فهمیدم. فنش شد تو بیان که نفر از ایده بیان ولی تا یک اشاره یک مرد یک آن Watch سر out. لغت نه او 500 کیلومتر راه را دور تو اما مارک کردیم تو اونجا مجبور تک را بگیریم نه دیگه باز نگوین مردار کتاش اسکوب 4 کس میخواه لا احمد کار زنده شده بود حمید احمد پیش باشیم اگه میزنیم جیپی داره نه باشه اینم ما باید بوکس کنم باید احمد زد. احمد فینیش کرد بابا.
Ahmet finish خوب. راکی نه و خیر نه نه راه دال دیگه خوب. بودم. آیت یک دانه پیش تشناب است. یکی دیگه پوینتر. چقدر زدم یکی دیگه آمد یکی دیگه دو آمد صفر. همون پوش دشتم. همین طرف. Рядом враги. نه نه یکی دیگه پشتیم. یکی دیگه آمد پوینتر پشتمون بود. پوینتر ای شلیک نکرد. وسط راه. چطور نشد؟ آه اومد. شما کجا را میزنید؟ اینجا. Рядом враги. بکش دیگه کلا زمینجا. یک دو سه. در کجاست خیلی یک مرد؟ محمد خدایی زدم. یک روز محمد خدایی زدم که نفر خوردم. این طرف 300 دیگه چی که داری پول کردم. یه نفره. آه اینا جمع Рядом کرد. враги. اومد. وای فنش کرد تو را. ناکش کردم. او فنش کرد حالا کردی. برو کی؟ ریکال. فقط خوش دیرشی. ریکال بچه ریکال نمی. نه نمیتونی تو سمت چپ. نمیتونی سمت چپ از داری ریکال قاید شد دیگه باش آقا. ریکال قاید شد درش بتیم چی پدانه تا نفری ما کجا شد؟ با شاتگان است. حالا که از بالا نفر آمد. با در نمیخوره. کاور ما بته. تاب کن. برو عقب نشینی کن. از پشت سر من اومد. آفرین آه اون زد. ای من نمی بام که از کجا میایی بالا آمد پایان آمد جای بد موندیم صلاحالدین بیا. از پشت سر نمیگی؟ صلاحالدین. تو ماذا پیش. یک چیز دیگه بود بخیر سوال دیگه هستی پشت ازی میدم. یک سونو دیگه میدم. حشمت دیدی؟ ملنگ بند خورده. حشمت حالا ملنگ قرآنه بند خورده. ملنگ کیست؟ ملنگ بند شد تو کیه؟ افغانی بود. این دیروز بود کدیم با شما که سر خورده بود در لاجستیک سنتر. بند شد آه در لوجستیک سنتر کده استاد دیگه گم شد. استاد بیره زدتان؟ داخل آو زد استاد بیره امید یک روز یاد میاد که نفر آمد موتر که استاده که در اینگل که بودیم داخل خانه که رفت وقت گرنه زدم یک اندام. یعنی من یادم فهمید یک کار کرده بود. یک اسکوات خطرناک آمد فهمید در پشت خانه استاده که در اینگل بودیم. در نزدیک در سکول روسوک.
موجود 2 نفر که زنده موندن. یادم نمیاد بچه. رقم ایسا 2000 میزن. نفر آمده که داخل خانه آمده که داخل بایسر عزیز در پسر خانه است تا وقت کسی موتر دمی داخل خانه که آمده که وقت دیگر نیدن 2 تا اشتاق شد یکی دیگه شم رفتیم مردی مختلف و اینا هم گرفتیم بچه والا هیچ یادم نمیاد. چند میرسیم تو کشتر؟ 7 سال الله دیگه چی خود مثبت ها میشه دلت هست تو بچه هم هفت میرسیم من 5 گیرم خوشحال نیست او 15 بچه گرفتیم چی میگی بچیم؟ از بچه تا؟ نه چرا بسید پورا خاطر پولیس بکت نگه گم نه بچه میگی؟ بیتربیه از دیگه چی بگویم نگفتم باز میگو بچه از خود که من از خود که کلان تو بچه از خود که کلان تو بچه میگی تو بیخی بیسر شدی تو بچه تو را ما هیچ روز ندیدیم که تو مورا در جنگ نمونی یک دفعه کسی در جنگ بود یک دفعه کسی نه سایی عالمی در جنگ انداختن است راست میگی همین آدم. نگفت تو بچه همین اشفاق نگفت خیلی بچه شیطان برآمده او یک شوخی کردم او تا تک نمی‌فهمم. تک تفاوضین ولی دوستی من داده گپ نزن تفاوضین دروغ مگه دروغ مگه در کجا نفرد نه بات از برو باشم باتم بزنم نه دو دانه بود با سامالا آرامی رو لیوار تک نزنه و در بات نزنه I got supplies. جندارم از داره بستم راست میگم چی شدی؟ زدی نه؟ آه یکیشو کشتم یک شما هم کشتم که تو را خیش میونم که کنکرات نکردی او دفاع چرا 7000 پوینت بگیرم میتا 100 میتا دیگه او بچه تو کجا و تو کجا و 7000 کجا باش که میتو گپا مرا میزد نه تو اول ما میتو گپا دیم نه بخیر ما باز بان موندیم جای بر سرمایه که سال پاسیم و چاک من هم رو باش که ما پیشت بیم نزن باز زود میایم هیچی والا دیگه آپدیت چند است قیس است تو 16 است برآمد است این برآمد آپدیت همون کی قیس میگم او زردی گپا نمیفهمد تو که برش نگویی که برو اینجا بیتا بی بات است اینجا کراوگراس بات آمد یا اومدین نه امید تاگو امید ما این آمدم حالا در روز خیلی مونده تو چی آمدی این آمده
دیگه نیستم تو من اومد همون تو من اومد خیلی اومد اول تغییر دادی باز هم آقا با هفت تغییر دادی این آمدم اینه گرنک تو مرا دیدی اچیسمنت مرا دیدی 525 شدی ها 525 نه تو دیوانه شدی آه مقدر بودم نگفتی چطور نفهمی. رسیدی پوینت میفهمی برای ما چی آمد 720 روز باید لوگین باشی نه اوپن دبل اوه شد. ای چی میگی معنوس نشانه پای چیزا نکردیم ما تو بازکرو درنگل میریم که مودو حلقه یکی رو بکشیم کشتن نمیتون برابر نمیتون رئیس ما هم یک تا باید فراونه بکشیم ما کجا رفتیم مرا تنها پشت از باز یک که رنگل با یک میریم بود 4 نفر گرفتیم برای کل مثبتای که منفی میگیم نه تو خوب مثبت نیستم اینجا ریکال اتومات میشه شاپرک پیدا کنی مزه نمیتونیم میتا تو مزه میتا خوب کنی یک جای هست امید قلوت هست قلوت هست مثل چی وره دیده نو آسمان که میری نه نه جایی که گردی خاکباد کرد اون طرف سر ریکال موتر یک چی پورا Рядом враги. من کرد ایستاد پیش رود بود قیس کلش خورد نه پیش خانه سوز تک و تخنیک دیدی بزن که مرا قریب کجا از آمد کنه یک چی پورا بود یکی دیگه خونه خونه سب کن Watch out. بوتا مرا داره باز آمد اومد اول کرد رفت نه نکن بیا مرا هشمتا گرفتی هشمتا گره یارا باند یکم بوتا را زده برد 3 نفر نمید قیس اومد اول کرد رفت چه پایسه دار یا امید بیا من دارم هشمت یک ذره میگیرم بیا دو باز دیگر ایگه زدم ناف شدی شاک یکیش خیلی کالای مفهوم داشت I got supplies. کالا قیس اینجا نفر چی بات اومد Рядом враги. نفره احمد اینی کالا رو میبینید لک شد تک اینی کالا شما به این طرف هستم دوستی تو ای این کالا رو میبینید تنها با یوسی خیلی دیدم میشه سیزن دو بود داشتم این کالا تو فیلسه که این چیز به شهر کی نیست میفهمی یا نه شهر کی نیست
دو نفر کمپ یا یا اون. می‌کشی. چیزان دوباره لقابم میگفتی که وقت لیگ کشید رو. ایران ببینه که در مغبات یا میاد. آه دیگه. بچه ما هیچ کل نکردیم. چی ریش خندید؟ تو- کی فایل میکنه؟ کیلا چی میکنی؟ که بوت هم به مجبور هستم آره فایل درمون کنم. دو دانه کل کردیم چی رش کندی؟ دو دانه باتا زدیم. چه یک- قسم دو تا کلاس تو بوت ها رو دیگه قضا. دو دانه باتا زدم که یک از تو سه تا. موتر هیت داره. Рядом враги. باور کن. چه دروب میره برو بیغم. ناق زدم اینش. موتورسیکل گرفت رفت. حالا با او میگی باز میگه ما بزنیم. آها بچه صدات خیلی نوتانه. این دیوانه ها کیست با؟ از این طرف دباین دو مانده. اینجا موتر رفت. نفر سیری کن نفر. در پیش خانه آه داخل خانه رفت. از پشت فقط نیاد بچه ها. یک دمیج داد. بیا امید ناک هستم. تو بیادر صدای تو باش کندیم. بالای بام بود؟ نه در پایان است. ای دیگه. Watch out. در سر بام برام. رایت از سموک میکنی دیوانه خدا. مرا چی سموک میکنی؟ من از کور هستم. بیا در کجا میری یوسف؟ دوست کنم فرق لکش. تو سک سکو. خلاص دیگه. اوه لوگان ندادم به سیاره. کلا میمونی. بچه ها پشت سر. بزنید. او ايش انفجار نکرده. مون بر ما خیلی. از این طرف میاد بچه ها. گریه و حل داری کار را. به کار خلاص شد. ریکال کن. حالا نیکو. نه. بزنیم یک کاری میخواد. کار داره. نه. یک Watch کار. out. دو طرفه نفر. Watch out. Watch out. Watch out. ای بابایی ببین. یک مرمی تو بزنم. یک سه مرمی Рядом خورد. враги. قیس. او بچه من اون که دامج کردم. اینه خوب است. قیس خوب است. Рядом враги. اون سری من. کامپی روی به خدا. نه باش. بیا پایین بیا. حالا او کامپی و نزدیک. نداره ندارم. یه تو سرمون نفر بود. پیسه داری که داره ندارم. نه. اینم دال خوره نه، پدر نه، دیر کن. پر دیوالا کرد. بزن خون بزن. قیس خون بزن.
خوله دیگه سعی کنم عادت سرم کشتی کیرم بسیم آتش زد. گیره تو سایکو. او باشه تو به آتش کیبورد پاچه رو پای دستشان میمانی. خب کیبورد هم اتوماتیک است نه خب. وای دقیقاً. این چیز ای مفت گرفتیم دوباره. کیبورد هم اتومات است که دبلی و دیم اتومات میره نه خب این پشت چیز بودم راستان دوید داشتش. دور نکو از اینجا بکشش. امید مرا ستاره رو با چند گرفتی ستاره را بده. مثبت 8 خلاص اگه خودتی نه خوی تو دیگه دیوانه استی بخود. چند کل یک کردی؟ رنگل برای که اینجا ساعت ما تیر میشه 8 که چند کل کردی؟ خلاص دو پیشتر اش کل کردی و نام گرفتی. مثبتاش ده داد. یک رنگل برای رنگل برای یک رنگل در میتونه 100% چی است اکر است امید ورک بس رنگل منفی میخوری مزه نمیده. ما بلد نیستیم. همه خوره چه که ما بریم یک بلد لک نیستیم میکنه. لک میکنه. ما بلد ما نیستیم همین کانو بینده. یک نان بخورم میایم. بیا یک گیم دیگه میزنیم باز بره یک گیم دیگه میزنیم باز میریم کدوم نه میریم شما باشین من نان خورده پس نه شما باشین دیگه. نه کار میکنیم شما باز میرین. حالا ساعت 12 و نیم ماست ساعت 1 بجه خواب میکنم تا ساعت 7 بجه باز 7 بجه میریم در کار های صبح 11 و نیم تو خواب یک بجه خواب میکنی نه 11 و نیم از یک تا 10 دقیقه پس میایم. 12 و نیم از 12 و نیم یک رنگل میشه خلاص نیم ساعت هستی؟ آه زیاد نیست مونه میرم تو باید ساعت خب برو 6 خیلی ساعت برو. مونده با کار در انگل واقعا لک زیاد است. هیچ نفر از زده نمیشه. ما چهار ما میشه بلند است میشه گیم دادنمش. میشه پیروز هستم امرای نسیم. حسیکو خیلی دو نفر رش میریم. دو نفر در یک نفر در ارانگل کجا رش میری؟ ارانگل رش نمیری. آخو یک پیشنیتی میرم که مشکل بیدیم. نه کلاگی چی میره اینمی جا میتمی گرده خاک از اونجا چاپرک بیاد کلاگی اونجا میره هی دفعه چاپرک کن بینم از طرف خالی ما یک باید نفر از فرام برو فرام نه تنهایی رفتن نمیشه اون داخل فرام یک نفر باید باشین نداخل کنم. ما خوبات دیگه برم گرفته. نه خو هیچی داشت کندیم. رئیس پیارام من. فالو کنی اوبید فالو کنی بچه ما خود رفتم در خانه فرام. داو بیزن اکسس اوجا لاوه چیز نیست اوبید تو چقدر ساده است که چیز نیست ساده کجا؟ نه باید در 700 متر میرفتی پایین. چیز نیست امید بر وقت رفتی. اوجا لیک نزدیک است میکنم باز دیگه میرم. تو تا اینجا نری در خانه فرام رفتن نمیتونی که برات معرفی کردیم
غلط رفتیم صفاودی. کمتر بر وقتا پریدی. اینجا موتر است. ما کرنگال بلد نیستم صفاودی. در ارانگل در 700 یا که 600 متر میرم پایین. او بالا اول از جمعه پیش برو. سمت چپ برو، سمت چپ پیش دیگه برو. چپ نرفته. چپ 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 اونو میخونه سمت چپ. کل ما یک جایی باشیم خب. کن آمد یک شاپرک نفر شد. آمد. نه همین میخونه خیلی شاپرک. امید دیگه شاپرک کرد. I got supplies. پیشم نفر است. یک افغان او بچه بسیار لک. پایین رفت. او سلوت وال آمده اینجا خانه خاله شد. شاپرک یافته؟ فکر کنم من یافتم. آقا من یافتم. در هر خانه دیگه یک شاپرک هست چی میگینی؟ اینجا بچه بسیار لک داره. مردار لک. سنگ هست میکنه نفر بیه. I got supplies. گرفتم استفاده. بیارن این فورا بیار که اسکارلا بگیر. طرف من نفر از جایی بچه. این طرف هم نفر است نه؟ دادره که رنگل نالت. ناک شد. یکی نو. اون پیش روی من. دو برکت. کدام پیش روی؟ بیا او بچه مرمی ها رو به خدا پولش گرفتیم ایت مرمی ندارم. Рядом враги. مرمی این فور کی داره؟ بیا بیا من دارم اون. افاوزین کلش شور کرد. برای این فورا بهت اسکارلا بگیر بیا. نفر آمد زود میگه مرمی ما نفر ایره آمد. بگیر. مرمی ده بگیر بیا. بیا. نفر. بریم. ای بابا. پایین. او افغان بیا اون داری؟ من یکیش. برو طرف. اونو من از پشت موتر میاد. ریکالت کنم میرسم آودین. نه منو گرفت. نه گرنیت میکنه برو تفاوزین. اوه دین ای بابا. او باید فینیش کن اونو فینیش کن. عزت. نفر خود بود یکی پس داری. میام همینجا رویشون. واسهشون. نه دیگه بیا طرف نصیر بیا. حرف اشمت. امیرو پس نگو چی بود؟ طرف ای از کجا ما را هوی کرد او. بس برای نموجم ببین در کجای مالی. نه در کمشکی بیا کمشکی رو لوت میکنه میره. و صبر که خیمه میرم ای ما آه، تو برو میرم چون یک جنگ برو. میکنم مگه من نام شدم تو دمو چی برو نصیر بدم دمو نه شو. کمپانی حشمت نارفته جمعش کردم. نارفته. این سنگ فضانه تا سعی کنه که دادم ما روی ما سر خود من خود 2 کیل گرفتم شما چند کیل گرفتی؟ من 2 کیل گرفتم یکیشو چی نکردم. یکیشو گرفتم. اینجا بچه شیخ کم پس تو سعی که یک تفاوزین نو کرد دگهش قراره که در قوه بیادر مفهورم مرا ناکن
گفتم برو ناکیه تو که رفتم میکنیم خلاص ناکیه. او شاپرک تو نداشتی اشمت؟ نه شاپر داره کجا میری؟ یا من دیگه شش شاپرک شاپرک پس ریکال میشینه. باز شامپرک تو دیگه سبت بازی تو کار یعنی رو بچه نه دیگه خلاص قرآن ما دیگه اینه گیر کنم. بچه ها چی؟ همگی یک موتری یک بگی بگیرید. ریکال نمیشه. یک بگی بگیرید همگی. بابا جا پی سی تی تی ام که جی است این رقمش که باز این مرمی را خلاص کردیم کردی تا کوی آخرش خب نزدیکترین ریکال. حتی تیاره. نکو ریکار اول نمیشه همونجا می آمدی ریکال اشمت چرا گرفت؟ اینجا جای شاپرک است. شاپرک نمیگرفتی خودت سیموت ریکال میشه. دیگه جای چاق نمیشه. رو پسرسی آف میشه. جایی که در خانه داری سه تا آف میشه. روزشان خوب است. همه اوه این افغانی ها چه رقم دارید نفراده سعی که چقدر بیوزدان هستن مجموع باشم این افغان است نزنه بگیری چطور میزنه؟ خوب سخت خوب موتر پیدا اومده و آسمان برو I'm recalling a teammate. میشنه چی میکنی همه دو آسمان Thanks. یک گل است تک پای بشه گم میکنه خود اگر آسمان رفتنی میگیری اول میره نه یک دفعه میرم خلاص از چند خوبه و یا بری میکشنه دیگه پس زنده نمی پس زنده میایم اه نمی اما- پس زنده نمیشه همه دیگه اوجا کرفتی مردی پس دیگه پایین آقا آمده بچه نمیکنی میموری سابق وارنه پایین میموری سابق وارنه تو پایین سابق میبری وارنه نه اگر ببین امید خلاص گوش است کن. دیگه ما هم رفت گوش کن اگر تو را نفر رو بکشه دیگه پایان نمی اگر او جن بکشه تا پایان می نه سب کن ببین اولی تو را خود گوش کنید آزی امید شانس ندارد این یک اگر شانس می داشت از بالا می اومد پایین زیرا ما این پایین بودیم احازی نمیاد پایین ها ریکال میشد باقی میموند ریکال میشه نه ها تو گپ ریکالت باقی نه او نمونده جن بکشه گپ در چانس مانس نداره او که جن بکشه نه. از بالا می ریکال هم می اینا حالا همون تو من ترجمه یه کنم. کجا با خدا گیری اینمی دیگه مرا داده بوده اینمی مرا داده بود متوجه باش نه اگر نه دیدی نه خود نه یک مشکلی آمد سر کدام با این هم میگم مشهور است بزنش سوار تو کور بسی اه فینیش داد چی میکنی تو را والا دا یک فایل دار تو کارای کنه این دا قرآن همونجا فایل یار تو هست تمام نشده نه کجا بود سر بام کدام بام نمی Watch out! برو یک تان کور بسی یک تان دوستم تو نفت نه نالا ما میایم صبر کن ما میایم همین بام است آدمی خانه بریم بیا سب کن حالی از کجا آمد تا بدر من خواهی یک صدای پای نشنمیدم ناک یک صدای پای من نشنمیدم
برو برو کل زده رئیس برو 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 پیش برو پیش مشکاری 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 باش. نه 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 صبر صبر. خوب یک مشکاری محکم یک ایره ما بگیریم اینجا ما پس ما مشکاری پس کوتا بیاریمش ما ایمان مشکاری کردم دو صبر کن نزنیدش خب کالای تا بکش حالا تا کی بچه است بچه کیست کار ما بچه هستم صبر کن ما بچه هستم یادم بچه نیست هم دختر برو داده در کجاست نه اینجاست صبر کن از بیرون حشمت از بیرون در چی است در افیر است در زنده است در اینجا لباس بکش ما از تو به 4 کس می صبر کن Awesome. اینا خوب یک همش بگو باز کرده بوکس بکشه که بیگی داریم باز کرد یا آمده 4 و 5 میکنه برام کرده بوکس زده چند رو پداری سلام بدین چند داری 5 روپا حشمت چند داری چند داری اگه کی میخواد از جهت چی برای Got انفور supplies. آره خب همون چند انداخت این فور است آمان نه برای چی انفور است برای پایین انفور خواهی این فور پایین بیا انفور منو بگیر چی داری تو خایس انفور منو بگیر اسکاره بیا نه دیگه نمیشه رفتم موتورا بچه‌ها بگیر موتورا فراموش نکن موتورا بگیر موتورا در کار میشن در ایرانگل به لیوی کار نیست که پیاده بری برسی پیاده بری شامو میشه امید نال از خاطر یک مچ دیگم 100% میزنه تو چرا مردی از غمت بچه تو برو ما تو داده مده سیزان بنگال خواهید نمیم تا که مثل یکی در اروپا خدا میدلیست میریم نمیم بیاین بریم دیگه بیاین از یک طرف نه برو لیویک میریم یک طرف لیویک میریم مصافا رو چکر میزنی یک دفعه این نفر ناک میکن نه صدای پای نه دیگه با ناک ما را نمیایم من میگم بریم یاسین پالیام یاسنای بریم آه در خانه بلند منزل میریم همو چی خونه پلیس نه تو فکر خوبه اگه لیویک میبود حال سوار 4-5 کیل گرفته بود حال 0 وینام گرفته بودیم وینام دایی دیگه دنبوره بزن دنبوره یک آهنگ بکن دایی اگه نال کدام تو خوش تیره تا کنه یک منفی کتر آمید خلاص دیگه نه سمت چپ یک موتر استاده است شفتایش هم میفهمم باز هم میره تو داره دیگه یک صبر اتفاق اینجا افتاد. صبر نرو بیادر اول اکسای کنه همونجا کتر نیست میره اول اکسای کن دیگه این ترتولقه داشته که بیخی امید میشنوی؟ آها بابا چه اینی چی هست؟ سعی کن تو مرا سعی کن این چی هست؟ چیه یک چیز الهی جور کنم چیه چی هست؟ حالا ما از تو پرسان بگم چی هست؟ مرا پرسان بگم بچه های دی پی از کس میشه خیلی تلشان بده خیلی خوب تعریف شد بگم چی هست؟ تو باش ما اگه نشانی کنم این Watch پیش out. موتر چی هست خیلی
پیش موتر یک یک دونه مثل ریکال بود مثل ریکال واره کدام از که بدم من چیزی ندیدم. نه Mark the تمام location. دقیق Marked a location. تو چیزایی را متوجه میشی که متاول دمرم رو متوجه نشدیم چی از من نفرم میکنم بیادم. حالا فاینال خود متوجه شدی بگی چی است او که چی است دل امید ما نقشه کره جهان است نمیبینی ساده خدا. نه صحیح نگفتی بابا. تو باش یا اینجا اگه سموک پارت مردم فکر میکنه اینجا کدام تا ناک شده کلاگی دویده کده میره. واه واه. کال کدام یک سواد میاد نگاه تیک میکنن اشما تو سنر تنم تنم به اینجا بگی خدا نفر زیاد میگه. لوت کرد رایست ما مرمی ندارم مرمی صاحب تو کم پری حالا پیش اشمت بود نزنیش بان به قصده. نزن اشما تو که یه صاحب در دروغ میگه جنگ مندازم و خدا اگه بزنی خب باز خدا اگر بزنی که دلت عوض کنه. اشما تو را نفر نزنی. در طور خواه مرا باسته کرد اینو لارج یک نفر که مدیدم باید نزنم نیگی میجا صبر کن یا یگان لودی خدا. ده دیگه چکر بزنه که یک کل با کمپری بگیری او هم با کمپری. نه هنوز نفر چکر زیاد ده است اشمت اومد. بچین چکر ده. زون فکر واه واه پیروزی از آن ما صبر کن نفر بیست یا اشمت امیجا بیا تر والا بیا اینجا درش همین اشمت توجا برو برات فایده است برو. اینجا نفر 100% میاد برو میاد. کارل دور پاکی فرسته که لاینای پلاستیکی تفلانه را بند کرده از کارل هم سعید دیگه خیلی چی باشه فایده نگرفتیم از پاکی هیچ فایده نگرفتیم. مارو سلاودین اونجا چی مرگت آمده خو یک اسکوات می اینجا شخ میزنه. صبر کن من نگاه چی لوت کنم مرمی دارم. اندام. اوه یا تو کدام اولای اسکوات می اینجا مارم. این کار را کن. حالا خیلی یک اسکوپچاز بچه اشمت که اسکوپ اشتش بگی. نه ده گیریش ده گیریش ماش دارم آخه فکر من رسیت نمیجا بود نمیجا بود که نمیجا بود که خیلا شدید نمیجا بود خیلا شدید شرمید بودی شرمون دو پیسه یو یو. نه موترو برو دور میخورن وای نال دیگه اسنایپر جنگی وای ساده شدن اسنایپر جنگی نو پدرش استاده نمیشه قدمش دادمش اون از دوست رفت. گره اصاب دور نه نال سایک او دلشانه سر کنرش رفت طرف. Рядом враги. اون طرف زه. تار شدن پشت نمین. Рядом враги. معلوم نمیشه باشه چیز معلوم نمیشه بسیار دور رفتم معلوم نمیشه پشت نمین است پشت نمین. Рядом враги. نه دعوا بدر اسکوب اش دارم چیز معلوم نمیشه اسکوب اش این اشمت خرابی کرد که اسنایپر دست کارل میدونه من مرمی کم دارم چل دانه مرمی دارم کل مرمی من اونجا مصرف میشه خوب که انتجار کرد باز آنی افغانی ها با خدا چی حال انداختنه تو ناکتنش داده میره ایران بود ولی چی شد؟ سمت چپ است اینجا خیز زد از موتر خود انداخت یکیش فکر گو کو در قصه از این نشده دیگهش می حوصله کجا پشت نمین است. Рядом враги. احمد همون نگاه کن همون چیه؟ همون علف نگاه کن پشت مو علف بود. ولی تو باشتم انداختم هیچ معلوم نمیشه شده از پشتشون موتر بگی اومد از پشتشون.
دو بگی یا بگی و یک موتورسیکل. موتر آمد سی جا یا نه بیا خونه او ما از خطای وقت آی، در چی سر رقم هستی حالا این یک تا بخوره. اگر که ایزونه ما ایده پایین شدیم فرزاد از این حالت یک دمیج نشد یک مرمی مخور حالا پوش نمی دو نفر چوب. Рядом враги. Рядом враги. هیچ چیزی نیست جو بله ناک چی فایر کنه صبر کن من از من پوششون مرمی ندارم. از پوششون برم. پیسه دارین پیسه دارین من مرمی بخرم حشمت بیا اینجا. بیا پایین. آه. اینا. برو مرمی 5 بیار. هر I بیار. got supplies. ایستون نگاه کن من میرم سر از پوش اونا. نه اصلا که یک جای میریم اصلا که یک جای میریم صبر کلا ما میریم پیش میریم اینجا جای خوب نیست زونا پیش میریم پیش اونا نمیریم. پیش میریم اسکوپتور در اینجا Marked a location. موتور بگی این موتور من میگیرم. بیا من این موتور میگیرم. برای شما پیش شوید اون خانه چی را بگیریم کجام؟ من پیش ریکال میرم پیش فرودگاه بریم یعنی ما این خانه را میگیرم یه جای خوبش نیست و بچه. اینجا نفر آمد زید حالا نفر از پیش ما نفر پیش ما نفر Watch سر out. ریکال فرودگاه نفر. چیز خب معلوم نمیشه بیا پس بیا داخل خانه است بیاین کم بدن یک نفر است دیدمش بالای بام کی؟ مرمی ندارم مرمی پس او کن گیره فنه بابا تیرانیگک میگه هر آخر داری میگه من رفتم راش بچه ها. چی داری چی میگم؟ داخل داری؟ دو نفرش بالای سر ناک بود بچه. مرمی نیست مرمی. باش که دیگر رفتنش نداده با بدر داخلش دادی بیا پشتش نگرد فنش شد بیا به من کردی یکیش آمدن نزدیک ما بیا نزدیک خانم. ما آمدن بیا ایسته بیا ای وار خطایی نکو صلاح‌الدین چرا سر خطایی مرمی نیست بابا میری راش اول باید مرمی گرفت. زون رفت باید برید زون بچه ها. بیش هنوز 2 دقیقه وقت داریم سرده بکش سرده دو نفر از حشمت اصلا تیراس نزند باد. این ببینم نه دیدی؟ آه حشمت داد. نقای بابا میگه بابا بزن حشمت. سمت راست بزن سمت راست. اونا به خدا کلکشک میکنن میتونن که شما رو بزنه. حشمت با کلهش میزدی. با خدا نخورده نه از او به آموز. یکی از من خورد نمیخواد از تو نمیخواد حشمت نمیخواد پیشتر. از اونا یکی نوک کرد اونا را. فکر کنم اونا نوک کردن یک کسی.
بریم از این فرصت استفاده کرده بریم در زون. سایت از پشت سر. صبر صبر یک خونم از اون. پورا کنم خونم پورا کنم وقت یک از دو نوک از من. اون طرف من موتر موندم. موتر من اون طرف بود. اینجا موتر اثر رو موتر سوچی اینجا سا آمد. سرسون سرک چرا میری او بدر سفه خب بیا خیره تو اینجا بیا من ببینم بیا. یک کس نیست. کسی نزده برم او در اون میدانی هم نفر است. جنگ وقتی زدنه کس نان یارم همینجا که برو که شما ما رو رفت داره. ناش که از راست بریم زون هستی من خطا یه لفا فرود میکنیم. اینی جربه خوب جا است بالای کو کم در پیشتر میرفته. کم در پیشتر میرفته بالای بلندی رو. نه فعلا خوبه. با هم نندازه لردیم ما اینجا بمریم. نه نبا تو پیش بیا او بدر نه کازی سومد دو را بگیرم. تو سنوی ما این سنه گرفتیم رامی رو تو فهمید بود. بعد خشم دیدی؟ پیش آمد یکی. آه دیدم. اول چه بشکن؟ اول شیشه را بش. اول شیشه را بشکن. افغانی. دیگه حالا با قرآنی جای میبینه جا دیگه پیش ما بیا. بگی ده افغانا سه افغانا بیسر است 100% بیسر است یا ربان که باین خود جنگ کنن پاش سرم پاشو گرنت من دوزه یک تانده اتاق دیگه بریم. اونا زدن یارا Kala nakash Hashmat, kala nakash. خدا با قرآنی تو چی چیاله میکنی ما دیگه ناکی تو را گرفته برم حالا او بچه او چی بگن میکنه آقا من نشد. هم بیال پیک میکنم برو او یاد وای کش نو کرد راش کرد پیش برو چی برو پایین. تاشو Hashmat. نه دیگه واردارش بغل کو بگو نه فکرم اون نشد بغلش که بیارش دزون بیارش دا چی هم بوده نه دا پوچونکی هم سر خورده بودیم دا پوچونکی نه خوب کردی نه واقعا خوب گیم زدن کلمت جایتان می آمد خوب گیم زدن شما رنکاپ هستی چرا خان ای بیا یک پنجنگی میکنیم کیو کی نه برو بی ما دارم نه بریم آسمان چی هست نو اسکوپ او پیشه بیاین نو اسکوپ ای دبل از پیشه صحیح داشت تبتین بیا اینا چی را بگی چی را ایره بگیره محسن بگی محسن جنگی کنه ما گرفتم کدامتان بین صحیح یک دو سه بیا خون بذار بیا خون نه خدا یا فنش بده دیگه برو دیگه چی نداره
ببخشید دیگه. یا دیگه نه تو بگی قربانت. یک دوستانه یکی دیگه. بگیره خیر ساتری هست خیر ساتری هست مشکل نداره در یوتیوب هست، در یوتیوب بگو، در یوتیوب میتونم ببینم بعد. آماده هستی؟ چی رو یوتیوب آماده میتونه هستی؟ ببینه؟ هر نزنه همه گیمه. من الان لایو هستم. لایو چی هست؟ به نام چی؟ پرس استریمز. آها. ایت نمه مرا این موسم این موسم چه بلد شوش. برو باش که مکون بزنه سر. این نفر یک دیگه بود. یکان تا دیگه تان بگیرید. تو هم برای یه برو سلایشو بگن دیو سلایش بگی، سلام بگی. Watch out! سلام بگی. زون میاد 4 ثانیه بس. تلفن مامارا تلفن مامارا بیا. آماده هستی؟ برو بزن. خوبش یک زده. الا. جی عالی بود. We are number one. We are number one. عالی بود. حشمت دمی آخر 3 تا کلا خدایی گرفتی حالا سه تا کلا خدایی حشمت مفت وینر گرفتی حشمت. یک چیز دیگه. آلینا نمیفهمم. از اسنایپر من پوست میکنم یاره چی میگم؟ نه میکنیم. یا خیر. یک اسنایپر یاد بتون. از من چی خورد بابا؟ یک دم. مگم نگفتن یکی از او هکر بود. جای خوب صحیح میفهمید. یک شانکر بود. جای میفهمید. بخیم 1000% میفهمید. او مرا نزد مگه مفت وینر گرفتی از پیش اونا. تو هم تکم ورگرفت.
گلاس ما خالی که باشه بگیر لا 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 میارو میگه کار یک تو شکر بود خود 100%. اون نفر آخرش، اون نفر چهارم. یک توش بود یا نفر دو آخر بود، نه نفر شکر آخرش. بود. نفر آخرش. نفر آخری که بود اونم فکر کنم. حالی سب کن در چی در یوتیوب هست نوارش نیکنیمش رو بگیریم بریم چی کنیم ببینیم که چی هست. First live هستی لایف جا بود. بریم خیلی بلومو اسپورت بریم بلومو 3 ساعت شد لایف هست. دل تر جای میری برو ما اینا فالو کنیم جنال کس نمیایم بلومو و خدا و حشمت نشه اسپورت گفت گرفت وین اسبش اونا. یه اسکواد اومد از سمت چپ پایین تر هست. آمد آها یه اسکواد. آمد این که کسی خونه آمد دو نفر آمده تو که نه راه بود مستعر چی رفت. حالا اسپورت آمده امید همون چه رقم بود که گفتی مارکو پس بگی از ما 7 دقیقه پورا شده خب گفته make an item for a بیا برات payment بگویم، by tapping gold with دیگو خب من سال مرمی تفنگچه بنداج هست یه سک دراپ کردم نه سمت راست آه. یعنی سرش بچق بگی موزه کنترل ده سرش بچق بگی موزه سپلای سپلای دام نمیتونه I got supplies. دیدی چشمای من بلند باش من این سرم انرژی را پارت کنترل بگیرم موزه بگی موزه بگی کنترل ده موزک میانی آه انال سرزمین بچق آه بچق کدی چق بگی این خب پس نه گرفت نه فضا بچق بگی ای کنترل ده کنترل موزک پچق بگی. میکسم موز نه کنترل آه. بزن موزک میه موزک آمده نه اما موز سرزی بیار بچق بگیم بچه گرفتیم کو که سرزی بچق بگی ای همین رایت کلیک بچه گرفتیم هیچ لفت نه کلیک نه نه رایت کلک نه چپ کلک سرزی بچق نگی دمی پیشویت که میایه بچق واس که میشه نه سرزونو بچق بگی سر خودم اتکت که میایه سمت راست نه ایده انداختم ما هیچ نفهمیدیم چی میگه امروی چپ کلک کن امروی چپ کلک بچق بگی سر حالا که میزنم تو دیگه نفهمیدی هفتا خیلی چطور شده اومد تو هفتا و فکرت نشده کنترل زدی کلک زدی واسپشت بچق گرفته شده یک دفعه کجا شده چه قسم اولی ترا ما بفهمم سایکو I got supplies. در دروب که میری نه کنترل هم میزنی کنترل که زدی موزک تاپ میشه موزک هم کار جمع میکنی فکرت چطوری؟ حالا جمعش کنم که ماوس پس کت ماوس جمع نکن پچق بگی که دو ماوس پچق بگی جمعش نکن فقط پچق بگی آه اینا پچه کدی؟ گرفتم شد صحیح I got آه supplies. برو بخیر جناب. خطاره گفتیم آه در میشه یک دفعه کنم در میش باید دا دمش چیز کنیم کار کنیم یه نفر هست بچه ها. آه 8 دفعه شد Рядом враги.
یک و داخل 5 نفر. همون روز به خاطر زمین کار تو قار بودیه خودت آخر بود. بچهش پیش ما یک نفر هست اتار رو مستوله کرد. از من لک شد. دیدم. حالا که یک اسکوات آقا به جون. یک اسکوات صبر کن. به شما می اگه سکوات است حالا شما. همین از پیشمون. حالا که مرمیم خلاص شد. او مرمیم خلاص شد ناکش کنم. برا میدونی خب بان که نفرش به نه او پشت نفر بود. قیس. نفر شما رفت نفر. سر بام بست نفرش. یکی سر بوم است دو تا سمت چپ است. پیشریم تو است می در کور کجا هستی؟ دیگه خوب آمد تو ای بچه سگه پست یارو می بود قیش هم موتر خوب. من برم سر ریکال. اکی تان Please ریکال recall کنیم me. آره بیای. بیا. من دوستای خدا پس بگیرم دیگه خود نمون از من ناک نه. شد. من ناک کردم اونا. تنگز پدرمالت باید جور نشد پوپینچیل کنم با خرابی نکنم تو اگه مثل I'm من پس recalling a افتاد نشد teammate. تنگز نمیده Thanks. ما تو را خلا شماره 4 کردیم تو میگی پیشوریم است نفرم تو در کجاستی ما در کجاست؟ من اینجا آمدم دو تا شناک کردم شما سایل بود ما هم میجا جنگ ناکی داشتیم. خدا آمار داشتم کی خدا آمار داشت نوار داشت ناکیشه. برداشت کلم نامد یکی خود دو دانه رو ناک کردم حالا نفر هستی سوبه. یک دانه چیز خود تو نخ بیار وقت پیش شما آمدم نگه این طرف اگه نگر چین نفر است پیش دیکال نفر آمد پایین شد پایین شد. از اون خونه پایین شد دیدی؟ قیس. خدا انداخت. خدا خدا نشان نتین. خدا نشان نتین. منم نه طرف زون میاد. این خانه که تیر شد Watch باز. out. این شماره 4 چه قیله یا؟ نوار فور و تاریه دنگ. او از ما جام مونده امید. ماوز بگی کت ماوز بده میشه کنترول بزن کت ماوز سمت چپ کلیک کن میشه یا نورو نام خیزه یا. جلده دادی جور جور شد
نه نشد مایک ریستارت کنم یا نمیشه والا دیگه باید از برم در آه، دونه دیگه بگیری. خب وقت داشت اگه ریستارت میکنم میموری تو صف کن موتر برای کی بمونه دو پانس بخیر خاطر زید زب گوت صف کن صفاودین بیا صف کن، صف. مسیح Help! موتر گرفته بیا موتر گرفته بیا تک تک زده میتونی بده صفاودین بیا مسیح بستم بیا همون تیز بیا بیا سب عقب بیا پیش بیا نزدیک خودش دیگه برای اون موتر خون بزن اون موتر بشین خب بزن خون بزن موتر دیگه که بریم دو ریکال پیش ریکال کنیم برو Number 4 go ریکال کار میده ریکال کار میکنه Help! نه وقت مرا کشتی چیرش خندی ای بابا نمیشه بشه خاطر تو مرا باش. ناک کرد مرا هم فنش داده بود صفاودین میداد بشین در موتر در موتر میبرده خم بابا مرا بشی در موتر بودی زد موتر خوب بردم بیا. مرا ناک کرد بشی موتر بچه. پیاده اومد بشی درکی شفته میدم اومد مایده به من رفته میدم برو هم ناک کرد مرا بالای موتر بودی تو را فنش داد اومد بیا اومد بشی در موتر بغله که موتر خودت بود بیلاو یارا سایی سرما فایر داره آنها پیشی نفر است صفاودین اسکاپ تاو کنم لعنته امیدم اف پی پی که میکنی کدام سوشه میزنی؟ ویره امید خما کار که دیگه بدم خراب شده کم ای بغل بیار جور میشه پورا دقیقه بیر موتر که بیشینن نمیشینه موتر دیوانه میشینه اوه پولش گرفته نمیکنم دیگه سلای ضربه ای تلاوی خلاص
زون کشته را بود. آه منفیه چی چیرش کنی؟ من یه مسیر رو مالیتنه. در سخت مهم بوده کالوگه که شیرم نه والا در میدلست خوب است. نفر در 5600 نفر از صدم کنکورر است. برو که ها میگم بپا نمیکنیم نفر اول از یوم ده 7000 است تقریبا. از اون 6000 اولش است از چی اون. میگم سازمش که نه چی است دایی مدلست چی می‌نه دایی مدلست که کنکرار گیری ولش میکنه میرود دایی چی در اروپا ول نمیکنن همین فقط میگن من باشم اونجا باشه بچه را بیارم میای نمی. در 5600 است 4200 مرزا خوب هستی جان جون؟ برو بخیر. خدا تو بکن. Starts here. کجا بریم بچه؟ بلومستر نه چی بریم؟ پاور پلانت بریم؟ چی من خواه باشه من خودم دو برو یک تا نموجه در ریکال باشیم و چی پاور پلانت نریم. از پس کی میروم من تنها مونم او شما اوجا رفته او بدر. من چی بفهمم به خدا که کجا شد بیا پس همیجا پیش هم دیوالا این کس آمدک؟ پاور پلانت چند اسکوات رفته بتونه. بک شد بچه ها از کسی
go! آه قاتل. قاتل زد کسی را. I got supplies. I got supplies. اینم در فهم کنم. نفرشون از طرف گرب گراس است. ای خونه نفر است. Рядом враги. یا داره واکو سنا. بابا. آتش گرفت فکر کنم. سنا راش ندین. راش کنید روی یک جایی بره. بله تو چرا کم لوت میکنی؟ یک مسیر من نداشتم. والله یه چی نگرفتم از اونجا. لوت کی پشت لوت بود؟ ما از کوب 4 بگیر. کوب 4 انداختم. 4 انداختم. چرا کل مرمی ها رو لوت کردی؟ این جزای تو. یک مرمی نگرفتم. مرمی ها بچه 87 مرمی دارم میتونم اونم همونا هست. لوت نکردیم. حالا ببینیم. یاستم اونا کالا همون مرمی ها رو میگم کردی. بوت تا خیلی دیگه زد خوب است بوت پس زدیم گرفتم. ریسه نمیخوای؟ I got supplies. قایس والله ما بیشتر. قایس یه بات دو بات. آمدم قرارش نگیری. کجاست مرکو؟ Рядом سه враги. تا بات. بخوش. امور در بغلت دیگه. سه تا بود سه تا بیا. ازا. نه زن خومید. نه او رفت ناک خانه نه دیگه شام ناک میکنم بیا قایس پشت سر نمیجا بود. Рядом враги. اسکوپ شار کی میخواد؟ کجاست دیگهش؟ نه دیگه Watch out. بزن دیگه موره یا فنش بدم؟ فنش به تیره زدم. دخل اتاق در این خونفر اصلیز غم باوه. تا نفر اصلی مویم که بزن بریم داخل میدیسن بریم اینجا کسی هست نه. لگی پاور پلان رفت چه که گوشتی همین ما کسی آمدیم اینجا یک چند کلا صحیح میگرفتیم. اینجا منگان کمپر رو پیدا میشه زیره سنگا. هر دفعه که میایم کلشون مین طرف بیرونتر رشت
نفر است. چند وقت پیش مدرسه بودم نفر است. Рядом враги. پیش خونه فرام داو که شروع شود سری جواب بودی بود. بات است من بیا. بریم کامیال نفر ای ذره خوب مونده که یارو پیدا کنیم بات. 6 نفره. نفر. Рядом враги. بات نیست نفر است این کسفروش سای کل باتای مرا زد کنه دانی دیگه این ولا گیدم آه. اوه کم کرده بودن اینجا او آه. از چهار دا بغل میزنه باله چه. بیا مریضا ما سیو هستم نمی‌کنم. از پشتم بابا. اینجا یک نفر رفت. مدرسه رفت. Рядом враги. ما برم یارو ریکال کنم هاي ساگریکول کن. بیا پسر بیا اگه صلاحالدین اگه گرفته از این پشت سر نفر است. مرا 4. Рядом враги. نه بیا. رفت بالا. اوه من جون بستش I'm recalling a teammate. Thanks. اون طرف برم خیلی. برو خانه دانی رگای مرا چطور نال داد یکیش اینجا کم کرده. بیشه بیا خبرت بیا خیلی. رفت کن. نه دو بغلک سایدی. بیا Watch out. اینجا ناکت کن. نه چی میکنی بیا ناکسم. Watch out. اینجا رو ناکن. نه یخون اینجا بده رو من. فنش دادمش کجاست نفرامت اینجا خود ناکش کردیم. زدمش بریم حالا شد کلش. روبروی ما جنگ است سر دراب اینجا چطور لگه یک اسکوات پوره من یکی دو اسکواد ده چند اسکواد کل است. کردی خیلی. دو اسکوادی که از اون از نو ناک شد.
یه پیشونی جنگ زدن هم از تو راست پیچیده. ده پاور پلان. مم. چند کل گرفتی قای؟ 5 تا بهش دل نگرفت. هنوز هم تو خوش نیستی. چرا دیدید؟ دادگاه نکی رسایدی. آها کل یکی دیگه رو بزن. اون در پشت پای هستن، در پشت پای برق. یا Рядом враги. مم. یک نفر مون. پیش نرو شادگان داره. همینجا هستی دیگه هم؟ آه. آخ یکی از ما خورد با خدا. چی زدی؟ کلم همه We're the best. چند کل گرفتی؟ یک اینا ما مثبت گرفتم نه. دیگه. پنج دو همه جمع زیاد. Здорово, Украина ТВ. Привет. Салам алейкум. iPad просто. Я не играю на iPad. iPad. Ну, по-моему, этот iPad Pro 11, 19 тоже пойдет. 19. Вот 19. Нормально будет. А, 19. 11 Pro. Но дорого стоит. Я не знаю, потому что я не играл на iPad никогда не играл. Ну, пойдет, потому что есть один такой ютубер, KJK, по-моему, тоже iPad 6 mini. Может пойдет? Тоже не знаю. دومیت بالا شد. نمیتونی بغل رفت. از رام آمده نمیتونی. Based on technology. Yay, la pasa se mira. Ay, منو نفر میایم. آه بیا میشه بیا میشه بیا. جاب المستارك بالله چی؟ آه بلوها نه اون بلو بلو مستر مستره. اون بغل بلو مستر. المستار اسکواد رفت. یک دو سه نفر. یک از تو طرف Marked a ریکال. آه location. یک اسکواد طرف شما آمد. یک سیلان نیست بابا. که دیگه شام ناک کردم. ناک کرد برو. یکی دیگه آمد. ناک نه تو بگم.
بچه این پایین بلو مستر نفر بود. اسکوپ ندارم الان. حالا ایده من ندارم. بریم بریم مستر بریم. آماده رئیس میریم. داره من اومد بچه ها. نمیگر نیده که این آمدیم سفتیم. بالای سرم است. باش میگیم 24 از جمعیم. Watch out! یکیش ناک از اون پایش. ایش بشی رود ناک از یکی دیدی؟ نه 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 بزن فول دمیج. ای بابا اینجا خواب کرد. Враги! نمار. Рядом враги! آه زدش قیش زدش. Don't give up. Your teammates can still revive. ای برو ریکال. برو- ناک یا فنه شد. او فینش شد. ناک شد. بارزه بگیم بارزه. دیگه نمبر یکی را ناک کردم. بات است. دیگه چقدر چون پوری نمبر اینجا فنش آره برو ما ریوایو تو بچه این لوت اول از من سمپروس این کار یکی نگیم را زدم ناک کردم. او پایین بود. برو تو چیکار؟ من دو تا رو من آوردم نه ایش بچه یک سره. نه اینی بوکس بریم بوکس حال شما رو چی کنه؟ Awesome. آها. I'm recalling a teammate. Thanks. شما بخیر خوب هستی شما؟ خوب هستی نه بخیر مونده. شکر خدا. همدارون رنگ پوش هستی؟ آه اونجا باتا رو من مارک میزنم خودت بزن یه قمدرنای دیگه میزنه چرا خم؟ یا نمیمونه که تیما بخیلی میکنم. والا مشکل هست. باتا که زده ای میتونم برات من مارک میمانیم میکنم ما اینم یک بچه اولی نه مذاق I کردم. got فکرشان supplies. اصلا نه. ای نه، ما چرا؟ خوی جنگ بود نه بابا من اصلا نمیشنوم صدا سیتی اونو. تو چی علی در چی بازی میکنی؟ در پیسی یا در موبایل؟ چی نه بابا در موبایل بازی میکنم. والا آفرینت. من اسکواد ما که پیسی پلیر بود حالا اسکواد خود چنج کردم. سخت است نه با پیسی پلیر را بازی کردن. نه بابا پیسی پلیر ها کلگش بوت است. نه مردم نه چیز بعد موبایل هم اگه بازی کنی آسان هست اگه یاد بگیریم او رقم نیه که سخت باشه. آیپد باشه اگر موبایل خوب باشه. نه میشه. موبایل هم میفهمه آدم که استعدادش داشته باشه زده بتونه میزنه در هرچی. این حالی نول سعی نمیکنه چی رقم میزنه در موبایل گیم میزنه دیگه. نه من چی از نول کم دارم ولی خدا مال کلیپ جرم میکنم یک چند وقته
سمسایی بازی نمیکنم. یک اکانت تیک تاک زدم، یک 2 هفته میشم. باز بار نمیفهمم. خدا بزن که با شادگان برو کی رقم که رقم. توی که به خدا دفعه توی لایف آمده بود مرا بند کرد. علی و امیر کجاست؟ والا با همه یک چند وقت گیم نزدم. من بچه ها رنگوش بود کاور رفته بودم. یک دختر است هر چقدر هم میرم ایس مستر رسید همدارم توالی کانگو نگرفتم. باز چی میگی؟ کی در نورس امریکا هم هست. باز یک من چند اون گیم روز اول در 1500 رسیدم. یه نفر یا بوت است. محمد همه وقت هیچ یادم کار رسید. پیدا نشد برای من زنگ آمد. محمد یا بوت است بوت. اون یک یادم اسکوات رگی. اینا. یک دمشم من کردم خوبش. یک بود از سمت چپ. بیم خیر بله. فلان بالا شد. وقت ده با داده امید با داده نفر است. ها یکی سمت راست. دکلهش خوردم. پشت آنتان دکلهش خورد. Рядом враги. دادی اومدی نفر دیگه اینجا. اینم من این از ناکه. فینش اوه داد. مرا شکل شد فینش دادم یا. برو ریکال برو امید ریکال. برو. بچه ها رو ریکال ریکال. بچه ها ریکال ریکال. نه امریکان. از اینجا راحت زدم. بابا چی قسم کنه دادن. مرا مقصد برای آره. غذاهای خوشمزه هم دیروز رو یادته؟ یک دانه اینا مانده خیلی. این همونه. سمت آره، چپ یادم. تا سمت چپ بالا بود. مطمئنی؟ نه این سر تپه. آجی چقدر زشت Recalling a شدم. او در teammate. ریکال رفته دیگه در خیالم. Thanks. آره. پیج خودم بچه خواهد دارم. یه نفر Рядом враги. نفر است. اوه ایران این نه. همین این آوردی بخور دیگه یخ همینا میشه. نماز زده بودیم بابا. یخ میشه؟ سرد میشه. ای پدرت ناله. پیجت نداری. حالا خودت یک تون چرا برسانی من امید. خیلی مرا میشناسی وقت پیج من نداری. مرزا امید ما برو. بچه ها اینا بچه ها پیجم می ما دور هستم. من ریکال کو خیر. یه ریکال تمام. ده بار ریکال شد. یک بار ریکال شد تمام. نه من ریکال نشدم. آه. چاش مرا مرا لیک فینیش بده شما. بخیر. بشین در ریکال خیر. ریکال زیاد وقتش من. تیر نزنیم اصلا. نرمال مرا فینیش نمیده. هیچ چانس مرا سعی کن. به خدا. کل گره نمبر 2 رو اینا کل گره ناکمیش کرد مرا. بزن یک نفر مرا بزنه. چرا به بک مونده است من چیکار باید بک. مرا بزن غم دارم. کجا هستی؟ لالا یک چند ثانیه دیگه هم صبر کن. نه بزن جان جای تو. جانم هستی. I'm recalling a teammate. امید برو دیگه زیاد سر از زیر اوپن بزن اوپن رقم. دیدم. Thanks. خب اسنایپر برو ما زد تو خان دارم. مستقیم کلیش. مچ اسنایپر جنگی خب خود من Awesome. برو که چی رفت برو. برو بیاد تو مهم نیست. پشیروت اوه یک پشیروت. اسکوات دم ورید. شخ میدونم. با موتر رفت. نمیگیره. با موتر رفت. خب پیشری ما رو میگی. اوه پشیروی تو با موتر رفت. نه پیشوری خدا من. اومد پشیروی تو از خفا با موتر است. موتر استاد کرد. والا زدن چی را زدن ویرانی. اسنایپر چی میکنی؟ بابا بچه اسنایپر بازی نیست اینجا. نه بخیر. بچه ها لایو کنین بیکار نشین. مرم درد میکنه. نه بابا
چرا ناب نمیشه؟ والا مشکل است. در کجا؟ سمت چپه سمت اون چپه. طرف ریکال آمد. از بالا آمد، از بالا نفر. از طرف ریکال هم سمت ریکال هست که نفر معلوم میشه. این جای خوب بود. برو مانی برو. نوب سگ. بده چیز بریم ده سیفسان بریم یا ببر. بیادر که بده از اون برم خیره بیام. سایپر اگه میگیریم جنگ سایپر نمیشه. برو میگیریم جنگ سایپر. اوه پشت ریکال پشت ریکال. دیدی اومد؟ خوشمزه است. آره خیلی. هرچی بگیر اقدام کن خیلی خوشمزه است. What the hell. اونا رو زد دیگه کس زد. در جستش هم اینجا. اونا رو زد دیگه کس. اینا حالا خدا جمع کنه دیگه. برو پشتر اومد برو پشتر. بالای کوه برو از اون طرف ببینیم اونا آره رو. خدا از دیشب داره میکنه بعد میگه زدن. اصلا مرمی نمونده. یه جوری میخواد چجوری؟ امید بسی مرمی مرمی یک چه مرمی مرمی بدن. این چیکاره؟ مرمی یکی سرم. از سمت چپ رفت. دل ما هم خواست. خیلی خوشمزه. بابا چی قسم میزنم؟ هم در اون مچرقم تو رو بگیرم ولی. بیا کور هستم بیا. همه علیش بابا چی قسم میزنه والله. نه. یه از کجاست؟ خوب اسپری میکرد. بچه این اکانت فالو نکنید. اکانت خودم فالو کنید. این اکانت فالو نکنید. چرا این اکانت فالو نکنم؟ در اکانت فالو بدم چلو خدا. خب من دام قیس فعلا خداحافظ. من برم یک تیاری بینم. درسته لالا خدا حافظ. مادر استراحت خوب. خدا حافظ.